آقا شروع کردیم برای ضبط. شروع کنیم. من دفعه اول دارم پادکست اینجوری فارسی دارم سیو میکنم. داشت تو خودت 24 لایوی تو اصلا من فکر کنم من الان یکم بعدش من الان یه خجالت میکشم من به عنوان مهمان من هفته یه ساعت این لایوهای اینستاگرام میذارم، هفته 1 یا 2 ساعت تقریبا سعی میکنم هر هفته. 2 سالم هست. خیلی هم شانسی پیش اومد. من قبلش انگلیسی سری کانتنت برای کریپتو و اینا پست میکردم، کریپتو، فایننس، ماشین لرنینگ. هیچ وقت فکر نمی‌کردم، ولی اومدم فارسی دیدم فارسی خیلی جالب شد. بعد الان دارم کم کم میفهمم که چرا فارسیه، مثلا ولیوش چیه. خیلی تو این 1-2 ساله، یعنی قبلا احساس میکردم یه کار عبثیه کلا فارسی کانتنت تولید کردن. من خیلی با نظرت موافقم. حتی یه بارم سر این قضیه ما صحبت کردیم. من خودم لزوماً کانتنت فارسی رو ترجیح نمیدم. دلیلی که ترجیح نمیدم اینه که به خاطر اینکه اتفاقا چون یه پادکست گوش میکردم دکتر نوذری، خیلی پادکست جالب بود. یه حرفی زد که تونست جمله‌ای که من تو ذهنم رو بیان کنه و این بود که ببین مثل فیلم و سینما و کتاب هم میمونه. تو وقتی داری یه چیزی رو مثلا به زبان اصلی میبینی، وقتی که اون ترجمه میشه، توی اون ترجمه کلی از نکته‌های قضیه حذف میشه. میدونی کلی از کیفیت، از ریزه‌کاری قضیه حذف میشه. مثل اینکه فیلمو تو مثلا مگه میشه تو براد پیت رو مثلا فارسی نگاه بکنی مثلا میگم، میدونی خب مثلا هنر بازیگری یارو تو دیالوگ تو گفتن دیالوگ. آرگومنت اصلی اینه که شما مثلا من اگه انگلیسی، چون من کانتنتی که تولید میکنم مثلا نه ربطی به فضا ایرانی داره، هیچ، کاملا چیزه، نه هم که ترجمه چیزی، یعنی کاملا اوریجینال. یعنی احساس کنم خب شاید مثلا 100 تا کشور دیگه هم میشه اینو تماشا کنن اگه انگلیسی باشه، چه میدونم شاید توی مثلا اوگاندا و ژاپن و مثلا آلمان هم میسری مثلا همین که تو ایران مثلا میشن. یا بعد آدینس من توی لایوام مثلا اکثریت هنوز مثلا تو کلاب هاوس و اینا اکثریت نورث امریکا هست، یعنی اکثریت ایرانیای مثلا آمریکا و کانادا هن. بیشتر مثلا همون سیلیکون ولی و نیویورک و اینا بوده. یه سری لایوها که موضوعاتش یکم جنریک تر میشه، بعد اونا یهو از ایران میشن. من خیلی خوشحالم که همه اومدن، یعنی حتی مثلا از افغانستان مثلا یه کراود خیلی چیزی هستن. برای من خیلی جالبه، مثلا مسیج میدن میگن ما وسط جنگیم. برای من خیلی جالبه که بالاخره یه چیزی. ولی کلا یه حرفی که این دکتر نوذری زد خیلی جالب بود. اینم اون بود که ما چون زمان خیلی زیادی پیشرو توی علم نبودیم، مثلا ما ایرانیا، خیلی از این کلمات و اصطلاحات و اینا، مثلا من نمیدونم وقتی من دارم به زبان انگلیسی یه لنگویج پروگرامینگ انگلیسی رو یاد میگیرم چرا باید برگردانمش به فارسی وقتی پیشروش یکی دیگه است. که اصلا من اون کارو اصلا نمیفهمم. و خب فقط به خاطر بیسوادی یه سری اطرافه که مثلا انگلیسی نمیفهمن، حالا اون فارسی سلیس صحبت کردن. البته اون مشکل ما هم هست، حالا منم تلاشمو میکنم ولی لزومی نمیبینم. کلا این بحثی که مثلا این یوال هراری الان میگه، یا مثلا این آدمای مثل دیوید سینکلر یا مثل لکس فریدمن میگن که کلا میدیا همیشه اینطوری بوده که یه سری گیت کیپر داشته، یه سری آدم پروفشنال بودن، یه سری CNN و نمیدونم CNBC و نمیدونم صدا سیما و اینا بودن که اینا کنترل میکردن که کی بیاد حرف بزنه و نراتیو چی باشه و حرفا چی باشه و فلان. بعد اینا همیشه خب یه کانتنت های داشتن که روز ظاهر خیلی کوالیتی بالایی داره، یعنی مثلا استودیو و مثلا صدای فلانه و نمیدونم اینا، ولی تو عمل ببینی اون اصل مطلبه واقعا همچین خیلی کوالیتیش بالا نیست. الان داریم به این سمت ببینیم با این دایرکت تو کانسومر که خب هر کی کامراشو برداشته داره صحبت میکنه، هر کی میکروفونشو برداشته داره صحبت میکنه. بعد خب خیلی کسایی که میگن استاد دانشگاه یا آنترپرنور یا آرتیست دکتر، خودش میاد مستقیم حرفای خودشو میزنه بدون فیلتر و کانتنت ها خیلی بهتر میشه. این به اصطلاح سیتیزن ژورنالیسم به نظر من خیلی چیز قوی تر و واقعا یعنی کانتنت هایی که الان تک تک دارن آدما دایرکت تو کانسومر میرن، ایندیویدوال دارن جنریت کنن، خیلی به نظر من خودم همه چیزایی مثلا خوبی که دارم میگم همیناست، کانتنت های خوب. حالا ما داریم اینا رو ریکورد میکنیم، داریم اینتروداکشن و اینا هم میخواین بکنیم یا نه؟ ببین اینتروداکشن که چرا نمی‌کنیم، بیا بکنیم. اتفاقا من از زمانی که این پادکست طبقه 16 رو شروع کردم، از همون اوایلش که یه مقداری میکس تک و زندگی و لایف و همه چی هست، یعنی یه کانورسیشن خیلی دوستانه است که داریم با هم میشینیم با هم دیگه صحبت میکنیم و از همون اوایل من هی دایرکت مسیج گرفتم که آقا با
کوشیار صحبت کن، با کوشیار صحبت کن، با کوشیار صحبت کن. بعد منم اینطوری بودم که آره، بعد منم اولش خیلی گست اورینتد نبودم، یعنی بیشتر توی تورنتو. حالا از شانس ما حالا تو اومدی تورنتو، من تورنتو نیستم، ولی من با دور و بریام میشستم صحبت میکردم و آخر گفتم آقا بذار من برم این کوشیار رو ببینم کیه، میدونی. و یکی از معضلات قضیه هم اینطوری که هنوز یکم سخته که آدمایی که واقعا هایلایتن رو تو بتونی خودت اتوماتیک وار اکسپلور کنی و دیسکاورشون بکنی. و دیدم یه نفری هست به اسم کوچار عظیمیان که استاف انجینیر توی فیسبوک و یه سری لایو میذاره راجع به تک صحبت میکنه، راجع به کریپتو صحبت میکنه. یه حالت آپدیت توری هم هست، یعنی روزانه است، خیلی رگولاره. نمیدونم این تعریفی که از کوچار عظیمیان دارم درسته یا نه. رگولار من هفته یه باره، این هفته فکر کنم این هفته رو شما دیدین، این هفته من 2 تا 10 دقیقه من به خاطر که 2 تا 15 دقیقه به خاطر که 2 تا خب اتفاق بزرگ بود دیگه. دیروز ارنینگای گوگل و پیپل و اینا بود، بخش دیروز هم مال فیسبوک و کوالکام و اینا، خیلی خبرای داغ. وقتی یهو اتفاق میفته من سریع میام یه رب صحبت میکنم، سریع مثلا یه تیشرت عوض میکنم، پیشم میشینم پای چیزو یه رب صحبت میکنم، میبرم سر کار. من بخوام ببینید خودم من معرفی کنم، من یه 2-3 دقیقه بگم. من ایران متولد شدم، مشهد بودم، بعد چیزام بودم توی حالا همش تو کار مثلا ریاضی و فیزیک و اینا بودم، نه انترپرنورشیپ اون زمان معنی نمیداد و فقط هم یعنی ریاضی فیزیک میخونم، همه کارم همین بود تا چیزو. بعد المپیاد ریاضی بودم، من مدال نقره کشوری گرفتم، تو اون فاز بودم کلا. بعد رفتم شریف و کامپیوتر شریف خوندم و اون زمانم خیلی تو کارهای کریپتو می‌خواستم ساینتیست بشم، واقعا هدفم از زندگی بود که ساینتیست و ریاضیدان بشم. و آمریکام که من سال 2006 رفتم آمریکا، هدفم واقعا این بود که برم متمتیشن شم. بعد دانشگاهی هم که رفتم این دانشگاهی بود که کسایی بودن که واقعا حالا نوبل ریاضی نمیشه چیز در حد اونا بودن و با اونا کار می‌کردم. بعد 1-2 سال گذشت، یکم فاز آمریکا این یه چیزی که خب حالا مثلا اون زمان بیشتر بود، الان کمتر. این فاز آنترپرنورشیپ و فاز کمپانی زدن و فاز استارتاپ خیلی قوی بود. اون زمان از یه جوری خیلی هم گلوریفاید بود. الان حالا فرصت بشه صحبت کنم، الان یکم گلوریش کمتر شده. یه 2 سال مسترزمو گرفتم، رفتم پی اچ دی توی یو سی سان دیگو توی کریپتو و اینا. بعد دیدم که نه، من با این داستان اصلا استارتاپ هم نمیدونستم چیه. یعنی حالا میگم استارتاپ، فکر مثلا که سایت بزنی و اپ بزنی، اپ هم که زیاد نبود اون هفته، سایت بزنی و مثلا یوزر بگیری و ای کامرس، از این چیزا دیدم دارم خیلی حال میکنم با این کارا. بعد یه خیلی مثلا الان یا خاطرات تعریف کنم، مثلا یه زمانی بود 50-60 تا سایت مختلف، اصلا نمی‌دونستم چی کار میکنم، میزدم یه چیزی با پی اچ پی میآوردم بالا، یه سری دیتا از این ور اون ور بلند میکردم، میذاشتم اینا رو هوا، ببینم چی میشه. یه سری کرالر داشتم که میرفت اینا دیتا رو کالکت میکرد، بعد این دیتا رو من میذاشتم روی این سایت ها و اس ای او میکردم و اصلا این چیز عجیب غریبیه. الان یادم میاد بعضیش واقعا خجالت آوره. خلاصه یه سالی از این کارا میکردم. بعدش یکی از این سایت ها شروع کرد به گرفتن. همزمان بود که من شروع کردم به جا تو سیلیکون ولی هم جاب گرفتم و به عنوان دیتا ساینتیست شروع کردم. یکیشون شروع کرد گرفتن به نام کانسرت روم که الان هم 10 ساله که داره مثلا درآمد سالی 5-6 میلیون رونیو داشت و اینا. سایت اینجوری بود که من میرفتم دیتاهای کانسرت ها رو کرال میکردم از سایت های مختلف، مثلا از 10 تا 20 تا سایت مختلف، و اینا رو میذاشتم روی این سایت و اس ای اوش میکردم. حالا اس ای او هم خیلی خوب شده بودم اون. حالا الان کلمه اس ای او خیلی مد شده، به نظر من اس ای او 5-6 سال کلا اصلا از بین رفته، نمیدونم مردم راجع به چی دارن صحبت میکنن، ولی خب اون زمان خیلی جواب میداد. یه تکنیکای خیلی عجیب غریبی هم به کار میبرد. حالا راجعش صحبت میکنیم، یه روش‌های خیلی غیر مستقیم. خلاصه این سایت توی 6-7 ماه شد که از 5 تا سایت بزرگ کنسرت دنیا از نظر تعداد ترافیک. یعنی ما از نظر تعداد ترافیک مثلا بعد تیکت مستر و استاپ خب اونا کمپانیایی بودن که مثلا چند بیلیون دلار بودن و فلان، و ما تو 5 تا بودیم تو خیلی از کشورها. از اینو کجا ران کردی؟ یعنی چی کجا ران کردی؟ این کانسرت بومو تو ایران که نبودی، وقتی بیرون بودی؟ نه من دیگه اینجا بودم. 2009-10 اینا بود که من آمریکا بودم. من 2006 اومدم آمریکا. نه من ایران که اصلا نمی‌دونستم. بر همین رو من تو طول زدن این یاد گرفتم، کل کارهای مثلا وب دیولپمنت و کرالر درست کردن و کارهای تکنیکی. خلاصه یه زمانی شده بود که این سایت ببین مثلا جزء 5 تا سایت اول بود از نظر ترافیک تو کنسرت ها. بعد خب ما یه رقیبایی داشتیم، مثلا شاید 20 تا مثلا کمپانی بودن تو آمریکا که داشتن تو اسپیس کار می‌کردن. مثلا اینا چه می‌دونم 50 میلیون 60 میلیون پول ریس کرده بودن
بعد مثلا زنگ میزد یکی، مثلا من یه شماره تلفن اونجا گذاشته، شماره تلفن خودم گذاشتم مثلا رو سایت، مثلا کار احمقانه می‌کردم مثلا نمی‌دونستم استارتاپ یعنی چی، کمپانی یعنی چی. بعد مثلا یارو زنگ میزد مثلا میگفت من میخوام مثلا با هد مثلا پی آرتون صحبت، مثلا میگم چی اصلا هد پی آر، بعد میگم مثلا کی اپریشن، مثلا اپریشن چیه، من یه سایته و مثلا فهمیدم. بعد نکته این بود که چون این کرالر ما خیلی خوب کار میکرد، دیتایی که همه اونا مثلا بین 20 تا سایت هر کدوم یکی رو اول منتشر میکردن، خب یکی تو هر، ولی مال ما انگار تو همه دوم بودیم. خب یعنی تمام خواننده ها هر کی منتشر میکرد ما نفر دوم بودیم، انقدر که این کرالر سریع و پرفورمنسش بالا بودش. هر مثلا 10 دقیقه اسکن میکرد کل سایت ها رو. بعد برای همه یوزرها شد که ما از همه جلوتریم اینجوری، چون اونا که میدیدم در 95% وقتا ما از بقیه جلوتریم. بعد یه تکنیکای خیلی جالبی هم استفاده میکردیم. مثلا اون زمان مثلا اینجوری بود که خب مثلا چه میدونم ادل کنسرت نداشت، خب مثلا 90 چه میدونم x% خواننده ها هیچ وقت رو تور نیستن. ما میرفتیم برای اینا پیج میساختیم، مثلا یارو سرچ میکرد تو گوگل، میومد تو پیج ما توضیح میدادیم که مثلا اوکی اگه میخواین این خواننده رو دعوت کنین به شهرتون، اینجا ایمیلتون رو بزنین و مثلا چیز کنین. و مثلا اینا فکر می‌کردن مثلا ما طرف قرارداد مثلا این خواننده، در حالی که مثلا من یه نفر تو آشپزخونه نشسته بودم برای خواننده‌شم کد میزنم، یه 4 خط کد پی اچ پی بود. خلاص این خیلی بزرگ شد. مردم زنگ مثلا کمپانی‌ها زنگ می‌زدن که بیا ما، اولش که میگفتن که مثلا با کانتنت ما رو بردارین و اینا شما فلان، بعد که دیدم ما خیلی بزرگ شدیم گفتم بیا ما قرارداد ببندیم و تیکت‌ها اینا رو گذاشتیم و بعد پول در می آورد دیگه. سالی مثلا 5-6 میلیون ما سیلزمون بود، حالا چیزمون کمتر بودش و ما هم که میگم یه نفر بودم. بعد یه سری آدم هایر کردم، خیلی هم بد آپریت کردیم که بخاطر که مثلا نمیدونستم. و مثلا میرفتم پیش وی سی ها، من مثلا تو کلاینر پرکینز میرفتم، مثلا میرفتم کلاینر پرکینز میگفتش مثلا استارتاپتون چه میدونم، مثلا گفتم اصلا استارتاپ چیه، من یه سایت پی اچ پی مثلا کدا میرفتم، یارو گفت چرا کد تو اشتی آوردی توی وی سی مثلا چی میگی. خلاصه این داستان بود. بعد منم واقعا خوشم هم نمی اومد، یعنی از کل خیلی حالا عجیبه این حرفی که میزنم الان بهش میرسم. من کلا این ماجرای کنسرت بومه همه فکر می‌کردم من خیلی فان، ولی من چون من قسمت تکش بهم جالب بود و مثلا به نظرم یه کار اصلا حالا نمیدونم چی، مثلا یه کار یکم چرت و پرتی داشتم میگم، مثلا گفتم چرا مثلا زندگی تو گشتی بری تیکت کنسرت بفروش و یکی دیگه میفروشه دیگه مثلا، ولی پولش خب خیلی خوب بود. بعد اون زمانم من مثلا یه خانواده خیلی معمولی تو ایران اومدم، واقعا پولم نداشتم، بعد اون زمانم شدیداً مشکل اومد. بعد یهو مثلا از یه وضعیتی که من پول اجاره خونه مثلا $500 که $500 کسایی که تو آمریکا میدن تو سندیگو، یعنی واقعا دیگه آقل مثلا هیچی، یعنی ارزون ترین جایی که فکر کنید یک دونه انسان میتونه درش زندگی کنه. یه دفعه رسیدم، یعنی جایی که واقعا چه میگم سگو بزنی اونجا نمیره زندگی کنه، یهو رسیدم به جایی که مثلا ماهایی بود که 100K مثلا درآمد داشتم. یعنی یهو که میگم تو 4 ماه این کل این پروسه اتفاق افتاد، ماهی 100K میومد تو جیب خودم، تازه یه سریشم چیز میکردم تو کمپانی. مدل رونیوش چی بودش؟ مدلش این بود که ما مثلا از هر ببینید چیزی که شما فکر کنم شاید شما بدونید، خیلی الان شما هر تیکت کنسرتی که تقریبا میخواین از هر جا، شما دارین به 4-5 نفر اون وسط میدلمن دارین پول میدین. مثلا ما که اون آخرین لیره بودیم، مثلا تیکت و مثلا هر تیکتی رو یه چیزی بین 11 تا 26% ما چارج میکردیم اضافه، یعنی فی برمی داشتیم. حتی غیر قانونی بود که ما زیر 11% بیایم، به خاطر که مارکت رو کنترل کنیم. ما اگه میرفتیم زیر 11 جریمه‌مون میکردن و ما بعضی وقتا تا 26%. بعد تیکت کنسرت هم که میگم خب الان خیلی نمیدونم مثلا نگاه فکر کنم مثلا میگن تیکت مثلا کنسرت ابی میرن $50، اینطوری نبوده. مثلا ما تیکتی فروختیم که من فکر میکنم بالاترین تیکتی که فروختیم 20 خورده $1000 بودش. ما تیکت تا 150K هم تو سایت داشتیم، یعنی یک پر تیکت 150K. ببین مثلا بازیه چه میدونم، حالا ما بعدن تو اسپورت هم رفتیم، مثلا بازیه چه میدونم ووریرز تو فینال NBA، سیتای اون جلو نه، سیتای یکی پشتش پری 150K بود. من سیتای جلو فکر کنم شاید مثلا تا $500,000 هم بده. این چیزی که مردم نمیدونن، تیکت کنسرت، تیکت های پریمیوم، اون وی آی پی ها اون جلو یک کامادیتی خیلی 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 یک به اصطلاح چیزه، یک برای سیزن پاس دیگه، نه برای یه بازی یا برای یه بازی $500,000. بازی برای من حد می‌زنم، من 150K شو دیدم. آره داری 150K
150 که یه نه سیزن پس نیست، این یک بازیه فیناله. ببینید این اصلا چیز نیستش، این یک مثلا مثل نمیدونم تخم مرغ و گوجه فرنگی و اینا نیستش، یک کامایتی نیست، یه چیزیه که پولدارترین آدمای دنیا میخوان اون بازی که پخش میشه وقتی تصویر داره پخش میشه تو تلویزیون، کله این آدم جلوی اون تلویزیون باشه. خب همه بگن او این یارو اینجا بوده. از اون طرف هم مثلا یه چیزیه که مثلا به همه بگه که ببین مثلا من اینجا میتونم بشینم. خب خیلی کمن تعداد چیزایی که تو دنیا که شما میتونین چیز کنین. مثلا میتونین چه طلا بخرید گردنتون آویزون کنین که میگن این چه آدم ابلهیه، این چی از زره. یه چیز خیلی کمیه که آدم پول دارن میتونن نشون بدن که چقدر پول دارن. خب برای همین مثلا شما اگه بازی وریرز و فینال رو نگاه کنین، اصلا من نصف اون دور زمین رو میشناسیم. مثلا اگه تو سیلیکون ولی مثلا یا وی سی ان یا مثلا نمیدونم وی پی گوگل، فیسبوک، نمیدونم فلان، یه چیزی که مردم اصلا میخوان پول بدن که پول داده باشن که بگن ما میتونیم. ولی خب بسکتبال یه مقداری هم ببین اونها چون بسکتبال یه ورزش خیلی فوق العاده کامپتیتیویه و حالا برخلاف فوتبال یه مقداری جنبه بیزینسی هم، یه مقداری این دنیای آدمای استارتاپی رفتن سمتش. مثلا مارک کوبن که اصلا امریکانایزد، آره مثلا خب مارک کوبن که اصلا اسم کتابش اینه که مثلا بیزنس از گیم دیگه، یعنی یه حالت جنبه اینطور داره که بعدش هم رفته دالاس ماوریکس رو خریده دیگه. یعنی همچنان اون ارج استارتاپ و کامپتیتیونس رو توی اسپورت هم دارن یه شکل دیگه دارن منیفست میکنن. کامرشالایز شده. اینا میگم تیکت ابی $50 نیست. حالا مثلا $100 یا نمیدونم هر چی. ببین من الان فکر کنم کنسرت گذاشته استانبول، نمیدونم ولی تیکت ها فکر کنم 30-40 میلیون تومنه. ولی 30-40 میلیون تومن هم حالا نمیدونم. آره حالا بیا تبدیلش کن ببین چقدر میشه. نه ولی نه حتی مثلا منم بخوای ببینی من $50 بیشترم از من میخوای یه کنسرت. نه اتفاقا کنسرت‌ها که کوچیک‌تره از حدی مثلا همون من خب مثلا از همه اینا واقعا میگم، من هر وقت صحبت میشه میگم از هر کدوم از این مثلا این خوانندگان بیانسه، جاستین بیبر، نمیدونم تیلور سویفت، ادل، اینا رو من وقتی میبینم مثلا میگم واقعا من این آدما رو اصلا باشون کانکت نمیکنم، ولی میگم از هر کدوم از اینا مثلا به اندازه یک مثلا داون پیمنت خونه مثلا به من رسیده تو زندگی. یعنی واقعا نشستم تک تک اینا رو مارکت کردم و تک تکشون رو مثلا تیک اوور کردم. چه خیلی کار عجیب غریب میگه، حالا نمیخوام زیاد اون کارا برگردم. وضع پس الان بد نی توپ شهر اصلا. ببین من میتونستم بعد کانسرت بوم حالا نمیدونم ریتایر حالا چیز داره. ببین حالا صحبت میکنم الان که ببین من همین من کانسرت بومو داشتم، بعد واقعا دیگه خیلی طول کشید و اصلا حال نمیکردم باش. یعنی میخواستم یه جوری کیلش کنم. الان مثلا واقعا نمیدونم که این سایتی داره ران میشه. پس بذار من یه سوال راجع به کانسرت بوم ازت بپرسم قبل از اینکه ادامه بدی. پس شما مدلتون فقط صرفا اگریگیشن نبوده، پوینت آف سیل هم بودین، یعنی تیکتا رو خودتون میفروختین، پیمنت پروسسینگ داشتین؟ نه از هیچی ما نداشتیم. پس افیلیت بودیم. ما افیلیت بودیم. نه افیلیت نبودیم، ما پارتنر بودیم. اولش با افیلیت شروع کردیم، بعد شدیم پارتنر که بودیم بیسیکلی یه شماره تلفن یارو به ما اصلا که شماره تلفن هم خودش جواب میده. یعنی حتی ما شماره تلفن هم نه، ما هیچی آپریت نمی‌کردیم. ما فقط سایت داشتیم، یارو میاد تو سایت ما بعد که میرفت بخره. آره یه ویترین بود، میرفت توی لندین، ما فقط یوزر رو سریعتر از همه میگرفتیم و دیتا رو بعد اصلا یه سری چیزای خیلی بدیهی، مثلا اون زمانی که من شروع کردم مثلا ما یه پیج درست کردم PHP پیج که میرفتش پیدا میکرد که توی یه شهر مثلا تو لس آنجلس کنسرت های بزرگ لس آنجلس تو یک ماه دیگه چی ان. خب این ساده ترین کوئریه. خب این اون زمان نبودش اصلا. سال 2000 و چند بود، 9 بود، 10 بود، یه همچین چیزی. من یه کوئری گرفتم. حالا مثلا اینو چجوری اتوماتش کردن، رفتم از تو فیسبوک تعداد لایک های مثلا چیزا رو درآورده بودم، مثلا خواننده ها رو با این سورتشون میکردم. همچین چیزی نبود تو سال 2009 2010. یعنی من اینو ساخته بودم مثلا یا همه میمدن اینجا مثلا خواستن تو تیکت مستر نداشتین. حالا this is ridiculous مثلا چیز اون زمان کار میکرد. خلاصه این کار میکرد تا حتی همین قبل کووید هم داشت پول در می آورد. بعد من دیگه روش کار نمیکردم، این داشت برای خودش چیز میکرد و من یه سری ایده های دیگه شروع کردم، تلاش کردم یه چیزی مثلا درست کردیم که یه چیزی در زمان درست کردیم که مثلا اینطوری بود که شما تو هر لحظه‌ای میتونست مثلا پیش بینی کنه. یه سری ماشین لرنینگ داشت و یه سری دیتا زیاد جمع کرده بودیم. مثلا میگفتین من میخوام مثلا 2 هفته دیگه مثلا ساتردی ساعت 8 شب تو لندن برم بیرون. خب بیا به من بگو چه خبره و کجای شهر شلوغه. این قشنگ میومد به شما نشون میداد. یعنی هم مثلا کنسرت ها رو نشون میداد، هم اسپورت ایونت ها رو نشون میداد، هم اینا رو نشون میداد و حدس میزد که اینا چقدر بزرگن و خیلی هم نسبتا خوب حدس میزد.
به اضافه این که مثلا بارا رو میگفت این بار فلان مثلا فرایدی نایت ساعت 8 میخوای بری بیرون، اینجا مثلا خبره، خب این منطقه خبر، بس قشنگ جس دایره بزرگ و کوچیک و اینا درست میکرد. یه چیز خیلی جالب بود که اون هیچ وقت نگرفت، با اینکه خیلی چیز مثلا از اون کانسپت بوم مثلا به نظر من درست حسابی تری بود، هیچ وقت نتونستیم مارکتش. فورسکوئر هم یه پیوت زد، یه اپی داد بیرون، سوارم، که داشت سعی میکرد نشون بده کجا سوارمه، کجا همه جمع شدن، کجا اتفاق افتادن. که ولی به نظر من مثلا کمپانی بزرگی مثل اپل و گوگل بهترین پوزیشنینگ رو دارن که از یه فیچر خیلی ساده یوتیلایزش بکنن. مثلا الان شده فود ترافیکی که وقتی یه چیزی رو سرچ میکنی تو گوگل اون سم نشون میده، حالا بخوای ازش یه اپ بکشی بیرون خیلی سخته. من فورسکور خیلی فالو میکردم، من مثلا خیلی پوزیشنم خوب بود تو اون مسئله. یه چیزی که من به نچسیدم کلا این که تو بخوای بری ببینی 2 شب دیگه چه خبره و بری بیرون اون کارو بکنی، هنوز سخته. من خیلی مشتری نداره. یه چیزی که من خیلی مشتری اون اپم، خب ولی فهمیدم که من آدم اشتباهم. آدما کلا اینجوری فکر نمیکنن. 99% آدما اینجوری نیستن که بگن که مثلا ما مثلا امشب یا 2 شب دیگه، حتی اون لایو بهتون میگفت که مثلا الان کجای شهر، مثلا بدون که دیتا یوزر داشته باشه، همه رو با ماشین لرنینگ مثلا میومد پردیکت میکرد از کلی سیگنالی که یه اپلیکیشن اومد بیرون کوش، یادم نیست، خیلی قدیمی بود، یعنی فکر کنم مثلا تک کرانچ دیسراپت رو برنده شد شاید 7-10 سال پیش، که الان هم دیگه فیل شده، یعنی دومینش و اینا مثلا نیست، که اصلا کارش پلنینگ مثلا شبت بود. میگفت اگه مثلا میخوای با دوستات بری سینما اولین کارو میکنی. یا حالت سوشال اپلیکیشن بود که همه اپلیکیشن رو به هم وصل کرده بود. نمیدونم یادته یا نه. این یارو مارمولک میگفت به اندازه تعداد آدمای راه رسیدن به خدا باشه، به اندازه تعداد آنترپرنورهای دنیا اپ سوشال و راجع به ایونت وجود داره. خب یعنی هر کی اومده، هر کی تو دنیا خواسته آنترپرنور بشه، اولین کارش همیشه سوشال و ایونت و اینا بوده. و تقریبا هم ایونت مارکت، حالا مثلا میگم مثلا شاید بزرگترین استارتاپی که درست شده ایونت برایت بوده که استراگلینگ مثلا شدید. حالا خلاصه من اون کارا رو ول کردم و بعد 4-5 سال دارم کار ML میکنم خیلی فوکستر، و بعدم که گفتم که خب من میخوام کار ماشین لرنینگ و AI و اینا کنم، چون AI و ماشین لرنینگ بین یه سری ساینس، یه سری که اولا اینجوری بگم یه سری ساینسه خب که مثلا شما باید به استنفورد MIT اینا یاد بگیرین یا پیپراشو بخونین، خیلی هم ساینس باحالیه. من نسبتا اونا رو میدونستم چون مثلا ریاضی اینا بود بک‌گراندم. یه سری کار انجینیرینگ هویه که تا نباشین تو کمپانیایی که خیلی خیلی دارن رو اسکیل انجام میدن اصلا نمیفهمید قضیه چیه. که پردی ماچ هم وقتی میگم تقریبا فیسبوک و گوگل، یعنی فیسبوک و گوگل ان که تو این اسکیل، حالا مثلا آمازون و مثلا آمازون بعد این دوتا هست، شاید مثلا مایکروسافت و اپل هم مثلا پایین، یا مثلا پینترست، توییتر، ولی واقعا فیسبوک و گوگل ان که دارن رو اسکیل خیلی مثلا چیز این ام ال انجام میدن. گفتم برم اینجا کار کنم تا یاد بگیرم. بعد اصلا اون زمانم مثلا واقعا من فکر نمی‌کردم درآمد خیلی چیزی بده، اصلا من فکر نمی‌کردم درآمدای چیز، چون اصلا هیچ وقت هم نرفتم نگاه کنم. اصلا رفتم دیدم نه درآمداش هم واقعا یه اعداد خیلی خوبیه. یعنی اصلا من البته این اعداد داره مثلا هر سال بگم 20-30% داره اضافه میشه، یعنی یه مثلا هر 3-4 سال داره 2 برابر. یعنی من هر بار که می‌بینیم اعداد مثلا جدید رو نگاه می‌کنیم مثلا همه چیز میگن که چی شد یهو مثلا. خلاصه رفتم اونجا بودم 1.5 سال 2 سال فیسبوک بودم و من مثلا از اولش هم آدم کورپوریتی نیستم، آدمی نیستم که تو اون سیستم، و یه سری تلاش خودم رو کردم اولش، بعد دیدم نیستم و آروم آروم مثلا زدم بیرون. و بعد تو هم مدتی که یا شاید حتی قبل فیسبوک، حالا من میخوام راجع به این بحث استارتاپ و اینا چیز کنم که مثلا من مثلا 7-8 ماه استارتاپ جدید شروع کردم دیگه، استارتاپ تو بایوتک، که چرا ما رسیدیم به بایوتک و چرا رسیدیم که مثلا هدف نهایی من اینه که واقعا عمر آدمو زیاد کنم، خیلی سادگی. و حالا صحبت میکنم، این خیلی بحث جالبیه، من جدیداً از هر فرصتی استفاده میکنم که راجع بهش صحبت کنم. یه چیزی که مثلا من با یه سری آدمایی که مثلا به نظرم اسمارت بودن دور خودم، چه آنترپرنورها، چه مثلا کسایی که دانشگاه درس میدادن، چه کسایی که مثلا جوان‌تر بودن، پی اچ دی استودنت بودم، اصلا کار می‌کردم تو این فیسبوک گوگل، نگفتم که مثلا چرا باید استارتاپ بزنیم واقعا. یعنی این خیلی چیزه به نظر من مهم. بزن من یکم اوور گلوریفاید کلا این داستان استارتاپ زدن، یعنی همه فکر می‌کنن مثلا خیلی باحاله که استارتاپ بزنن، سی او مثلا فلانجا باشن و مثلا از این کوتای نمیدونم چه میدونم مارک کیوبن و نمیدونم فلانم مثلا
we changing the world از این حرفا. من خیلی نشستم به این قضیه فکر کردم. بعد مثلا 5 تا چیز برای خودم نوشتم، 5 تا pros and cons نوشتم برای خودم. آخرش یکی اینه که اولین چیزی که به ذهنم میرسه که فاینانشالی مثلا چیز کنی، پول در بیاری از اون، مثلا پول داشت، که به نظر من این که اصلا دلیل اشتباهی، مثلا برای من اشتباه، چون من داشتم پولم از جای دیگه به دست، من از استاک مارکت پول در آوردم، از فیسبوک در آوردم، از کانسلتون دادم، همش هم خیلی اسموت‌تر و چیزتر از استارتاپ زدم. یعنی استارتاپ زدم مثلا از همش ریسکی تر بود. حالا استارتاپ ممکن آخرش مثلا 10 بیلیون به درس بیاری، ولی خب 10 بیلیون رو که تو نمیتونی مثلا موز و سیب زمینی و پیتزا و اینا باش بخری. یعنی اون 10 بیلیون هم به اندازه مثلا 5 میلیون آخرش ارزش داره توی از نظر مالی. اینفلوئنسر میره بالا، ولی از نظری که بخوای باش چیزی بخری اون بیشتر از مثلا 5 میلیون ارزش نداره به نظر من. یکی و یه راه خیلی ریسکی برای رسیدن به یه چیزی که واقعا توی مسیر خیلی مستقیمی باشه. یکی بعضا این اصلا دلیل نمیشه، این اصلا دلیل پولی واقعا دلیل خوبی نیست برای استارتاپ، مثلا دلیل مالی که بخوایم پول داشت. اصلا به نظر من حالا حرفتو نمیخوام قطع کنم، ولی نه بگو. اکت این که برم استارتاپ بزنم و من خودم هر موقع این کارو کردم نمیشه، نمیدونم چه قانونی تو طبیعت وجود داره، خیلی کار بدیه. آره، ولی باید عین کانسرت بومت، یعنی از یه حالتی که اصلا موقع فکرشو نمی‌کنی، علاقه داری، شبا براش بیدار موندی، تا زمانی که یو تبلیغ می‌کنی به کمپانی، تو باید حالا یه سری آدمو راضی کنی، یه سری ویژن باید بفروشی، یعنی فیک میشه یهو. یعنی تا زمانی که تو واقعا کار دلت نباشه فیک میشه، نمیشه. نمیدونم، من خودم اینو 1000 بار تجربه کردم و واقعا دیگر هیچ وقت زمانی که فقط یه ایده دارم تمام انرژی و وقتم براش نمیذارم، بعد به نظر من خیلی ارگانیک به وجود بیاد. اصلا اینکه برم استارتاپ بزنم چون میخوام استارتاپ بزنم که از احمقانه ترین چیزاست. یعنی وقتی بیریم میفهمید شما یه کاری رو میخواین انجام بدین، من میخوام کار X رو انجام بدم، پروداکت X رو میخوام وارد دنیا کنم، دنیا رو میخوام به این شکل عوض کنم و این ایده ها رو دارم و این کارا رو روش کردم. حالا برای که این ماشین سریعتر به جریان بیفته، این به اصطلاح یک سری آدم باید به خودم اضافه کنم، سری تیم بسازم. این استارتاپ یه وهیکل، یه وسیله است برای که اینو به نتیجه رسید. یه استارتاپ چه چیزی است که من میخوام امروز استارتاپ، خیلی کار احمقانه. بعد دومین فاکتوری که به نظر من آدم‌ها استارتاپ میخوام بزنم، خیلی من آنست میگم، یعنی ما وقتی من داشتم، شما داشتی، همه آدما داشتن، هیچ کم قبول نمیکنه، این پابلیک ریکگنیشن است. خب یعنی میخوان که همه فکر کنن آدم کول و باحالی و مثلا واو چقدر خفنه و چقدر اسمارت و چقدر قوی و فلان، همه دارن. یعنی من دارم، شما دارین، چه میدونم مارک کیوبن هم داره، اونی که به جان رسیدم داره، همه دارن، چه میدونم زاکربرگ هم داشته، نمیدونم جف بزوس هم داشته، همه دارن. این که مردم بگن این چقدر آدم فلانی. خب اینم در یک مثلا سنی مثلا برای من خیلی مهم بود. از یه سنی مثلا فکر می‌کنم از مثلا 26 7 سالگی دراپش کردم. دیدم واقعا اون چیزی که مثلا اون آدمایی که بعد منو ریکگنایز کردن، اونایی که نکردنم فکر کردم واقعا I really don't care about. یعنی اون جماعتی که مثلا که من زیاد باشون اصلا کانکت نمی‌کنم، بهتر اصلا ترجیح میدم مثلا ندونن من کی هستم. بعد خیلی هم دیپه، تو همه ما هم هستش این که بخواید، حالا بعدم تو راجع به این صحبت کنیم. بعدم یه چیزی که من به همه میگم این که ریکگنیشن، یا اگه اینکه مثلا میخواین با یه کامیونیتی بزرگی در تماس باشین، خواستم ریکگنیشن هم ولش کنین، میخواین یک سری آدم زیادی شما رو بشناسن، هیچ چیز بدی هم نیست، خیلی خوبی هم هست مثلا، و به شما احترام بذارن و با شما تبادل نظر کنن و این کامیونیتی رو بسازین و یه سری آدم دور خودتون داشته باشین، نتورکتون بزرگ باشه، خیلی خیلی راحت‌تر که مستقیم بریم برای نتورک زدن تا اینکه برین یه چیزی، یک وسیله اکسی تعریف کنین که تو این موفق بشین که از این اکس برسین به این وای که قراره این نتورکتون باشه. مثلا همین کاری که الان خودتون دارین میکنین. خب یعنی این پادکسته به نظر من خیلی نزدیکتره به اون تا مثلا استارتاپ بعد از استارتاپ بریم تو. یعنی مثلا مثال من میزنم، تعداد آدمایی که احتمالاً مارک کیوبن رو مثلا به عنوان اینوستور قبولش دارن تو دنیا خیلی بیشتر از کسایی که مثلا مارک اندریسون رو قبول دارن، یا مثلا چه میدونم وینود کوستلا رو قبول دارن، یا چه میدونم بن هوروویتس. خیلی کسایی که ممکنه خیلی مثلا سایز اینوستمنتاشون بزرگتر باشه، اکتیو تر، به خاطر که مستقیم رفتن برای ریکگنیشن. این دومی هم که اصلا این ریکگنیشن هم به نظر من نمیگیرین از استارت، انقدر مسیر طولانی و ریسکی و دوریه که اصلا بعد آخرش هم نصف چیزش نگاتیوه. مثلا میشین زاکربرگ صبح تا شب بعد این جواب مردم پس بده. بعد سومین دلیلش که هنوز برام چیزه اینه که خیلی چیز مسیر فان و اکسایتینگیه. یعنی یه واقعا کار خیلی فانیه. مثلا صبح بلند میشین، مثلا میرین یه جوری مثلا چیز
مثلا میگم feed your curiosity. مثلا وقت یه آدم مثلا کنجکاوی میخوام این دنیا رو به شکلی در بیارین، میخوام آخرش چجوری میشه، خیلی مسیر خوبی این استارتاپ که بتونید اینو مثلا فیدش کنین. اینش خوبه به نظر من، یعنی واقعا این هنوزم برای من داره. ولی بعد مثلا به چهارمی اینه که مثلا پرشرها و استرسش واقعا خیلی زیاده، مخصوصا کسی که سی او، یعنی اون کسی که بالاترین فرد تو کمپانیه بیشترین استرس رو داره و بعد جواب همه رو بده. یعنی شما وقتی مثلا کارگر مثلا پایین ترین سطح کمپانی هستین، جواب یه نفر، جواب اون بالاییتونه. کسی که اون بالای کمپانی جواب همه رو باید بده. خب و من همیشه میگم مثلا آدما فکر میکنن که از رئیسشون چقدر بدشون میاد و چقدر مثلا احساس فشار میکنن از رئیسشون. رئیستون هم 2 برابر داره از شما احساس فشار میکنه. خب یعنی این رابطه از اون بالا به پایین خیلی بدتره، خیلی فشار بیشتر احساس میشه. حالا من یه نکته اصلا تو این حرفت بگم که خیلی‌ها فکر میکنن که مثلا سی او اون بالا به هیچ کسی پاسخ نمیده و اینا. اول از همین که حالا الان راجع به خود کمپانی صحبت میکنیم، ولی نکته هم که وجود داره اینه که یه سی او داره به تمام شیرهولدر و اینوستور و بورد و اینا داره ریپورت میده و از همه بیشتر زیر فشاره و آدمی هم هست که نمیتونه بهونه بکنه که بگه آقا تقصیر این بوده تقصیر اون بوده، چون تو آخرین نفری که ریسپانسیبل هستی. و حالا جدا از این که خودش داره بالا سریش ریپورت میده، به دونه دونه آدمای پایینی هم تو هایرارکی به عنوان یه ایمپلوی نگاه نمیکنه. وظیفه خودش میدونه که با اینا کار بکنه، اینا رو ایمپاور بکنه، یعنی برای اونا داره کار میکنه. یعنی مثلا یه جمله معروفی هم که هست اینه که تو آدم هایر میکنی نه به خاطر اینکه بهش بگی چیکار بکنه، تو سعی میکنی آدمای خیلی خوب هایر بکنی که اونا به تو بگن تو چیکار باید بکنی. یعنی تو در حقیقت خودت ایمپلوی همه میبینی. اصلا ببین فشار از همه جهت، خب به اینوستورا که هستشون که بدیهیه، به ایمپلویا هم که میگین هستش، به امپلویا اصلا این فشاری که شما احساس میکنین که مورال کمپانی رو باید دائم بالا نگه دارن و انرژی و مثلا اون اکسایتمنت و اون اینتלקچوال کیوریوسیتی کمپانی هم چیزی بالا باشه. ببین کمپانی از لحظه‌ای که فازش این شد که آدما بیان شوخی کنن، مثلا مسخره بازی که این کمپانی معلوم نیست داره چی میشه و نمیدونم این سی او فلان و فلان، از اون لحظه کمپانی تمومه. خب یعنی کالچر مثلا چیز اگه جدیت و اون انرژی بیاد پایین، کمپانی تمومه. خب و شما به عنوان سی او، به عنوان مثلا کسی که دارین هر روز میرین فیس این کمپانی به امپلوی، مجبورین اینو نگه دارین. خب من خودم یه آدمی هستم که خیلی روزا مثلا حوصله جدی بودن ندارم، خب یا انرژیم پایینه، نمیتونم نشون بدم. اینه که واقعا بزرگترین فشاره اینه که من نمیتونم برم توی میتینگ جلوی اینوستور یا فلان با انرژی پایینی شو کنم. یه روز این کارو بکنم مثلا همه چی مثلا کرش. خب این چارتای اولش بود. میخوام به آخری که مثلا مهمتر، پول راه خوبی نیست برای پول درآوردن، راه خوبی نیست برای اینکه ریکگنایز بشین، راه خوبیه برای که مثلا کیوریوسیتیتون رو مثلا لرنینگتون رو اینا رو قوی کنین. استرس و چیز هم زیاده این 4 تا. ولی مثلا پنجمی که برای من پنجمی باز شد و این بحثی بود که من 4 سال پیش داشتم با خیلیا. پنجمی هم که مثلا میخوام با زندگی چیکار کنم. بعد یه جواب خیلی مثلا عجیب غریبی من برای این دارم. من از بچگی خیلی از مرگ میترسیدم. یعنی بعضی از آدم‌ها با مرگ خیلی اوکی ان، بعضیا خیلی مشکل دارن و من خیلی مشکل دارم با این کانسپت. بعد یه ذره که سنم بیشتر شد، خیلی از همون سنای کم به این نتیجه رسیدم که مرگ، این که میگن چی میگن، مرگ حقه، میگن مرگ حقه، بعد میگن حتمیه فلان اینا. به این چیز رسیدم که حالا این چیزی که میگم خیلی کریزیه و کلا الان من زندگیمو یه جوری گذاشتم پشت این قضیه که نه، همچین چیزی نیست که شما حتما باید بمیرین. خب و واقعا من الان به اعتقاد دارم، خیلی به شکل خیلی خیلی چیزی من به اعتقاد دارم که there is a chance که ما نمیریم، حداقل برای مثلا 1000 سال 10000 سال، شاید برای هیچ وقت. و به نظر من خیلی داریم برای نزدیک میشه. حالا من راجع به این یه بحث فلسفی، بحث انجینیرینگ داره، بحث همه جوره داشتیم تو پادکست با پارسا راجع به این موضوع خیلی صحبت کردم. این یکی از اینوستورهای خود ما، ری کرزول رو فکر کنم بشناسی. ری کرزول الان توی گوگل، من یه آبم بخورم. ری کرزول توی گوگل توی قسمتی هست الان داره، یکی از بزرگترین دانشمندای دنیاست که اصلا کتاب سینگولاریتی کالیکو و کالیکو آفرین
دو تا آرم کالیکو و وریلی. کالیکو خیلی بیشتر روی ایجینگ کار میکنه. پسرش پارتنر ماست، یعنی توی بسمر ونچرز که یکی از اینوستورای ما، پسرش پارتنر ماست و اون اصلا کلا یکی از ایدهش همینه دیگه. یعنی اینه که واقعا حالا جدا از اون بحث این که مردن آدما خیلی حالا دارن از نظر چه میدونم حیاتی و نمیدونم خدایی و اینا بهش نگاه میکنن و میگن حقه و باید رفت و اینا، که البته حالا دو تا چیز هم وجود داره. حالا دو تا اگه از نظر بحث علمیش هم بخوایم بذاریمش کنار که آیا شدنیه یا نه، از نظر بحث مثلا حالت اسپریچوالیتی وایزش اینطوریه که آیا اینطوری هست نه. حالا شاید راجع به اونم با هم صحبت کردیم، ولی یه نکته‌ای که وجود داره اینطوریه که تو واقعا جز این که خاکستر میشی و حیفه و تمام این علم و اینفورمیشن و این تجربه از بین میره، واقعا خیلی حیفه. و تو کتاب ریکزول حتی تا این حدی رفته که با سوشال پرینت های پدرش میخواد پدرش رو دوباره برگردونه، حالا در یه قالب یک ربات، در یه قالب با داشتن موزیک و نوتاش و همه اونا رو بتونه رپلیکیتش بکنه. اصلا یه سوال دیگه هم مثلا اینجوری است که آیا اون آدمی که میخوایم مثلا نگردونیم، چون خیلی کانسپت های متفاوتیه دیگه، یعنی تو اگه یکی میپرسیدی که مثلا در آینده تلفن چه جوری خواهد شد، هیچ کی فکر نمی‌کرد موبایل مثلا موبایل آیفون طوریه، یارو تلویزیون از دیوار میومد پایین، یا اون کارتون چی بود، یه کارتونی بود مار نشنش و اینا توش بودن، یارو می‌خواست مثلا ارتباط برقرار کنه تلویزیون یا میومد بالا. یعنی اینکه فیوچر رو پردیکت هم بکنی خیلی سخته. و حالا تو ممکنه توی حالت آواتار قرار بگیری، یعنی مثلا میتونی از نظر بیولوژی بدنتو نگهداری، یعنی راههای مختلفی هم براش وجود داره تا الان پروپوز شده. ما به بیولوژیش داریم فکر می‌کنیم، چیزی که منم دارم کار می‌کنم فکر می‌کنم بیولوژیشه، ولی خب آره همه اینا وجود داره. این که مثلا خب این کلمه کانشسنس من خیلی خوشم نمیاد، ولی اینتلیجنس یا اون نتورک مغزتو کاپی کنی یه جا نگهداری. من فهمیدم که بین کانشسنس و کانشیسنس این دو کلمه مختلفن. احتمالاً اونی که همیشه دارن صحبتشون میکنن در رابطه با این تو دنیای ای آی که مغز رو نگهدارن، اینا کانشسنس نیست، کانشیسنسه که تو جردن پیترسون کانشیسنس که میشه بیسیکلی میشه وجدان. آره، ولی خب توی جردن پیترسن خیلی توی این بین این دو کلمه حساسیت داره که نشون بده که مثلا ما داریم راجع به اون کانشسنسی که به قول تو ای آی میخوای نگهداریه یا کانشیسنسی که میخوای نگهداریه. حالا آنست بگم من راجع به هیچ کدومش خیلی اصلا این چیزی که میگم مثلا الان بگم می‌بینیم. آره تو بیولوژی داری میگی، تو میخوای فیزیک رو من نگهداری. میگم که من تو همین سن میمونم و پیر نمیشم. 10,000 سال دیگه بیان همین جوریام. و توضیح میدم که چرا این الان اصلا چیزه. ببینید اولا که چرا این ایده کریزی به نظر میرسه و چرا کریزی نیستش اصلا. خب اول میگم که چرا این ایده اصلا کریزی نیست، بعد میگم که چرا پاسیبله، بعد میگم که چرا چه مسیری وجود. همه چی اول به نظر خیلی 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 کریزی به نظر احمقانه است. خب بعد میشه یکم پاسیبل میشه، میگه او مثلا اول اینکه 0%، خب هر کی راجعش فکر میکنه احمقه. بعد مثلا میشه مثلا 0.1%، میگم او سنس پاسیبل، ولی خب مثلا it's not probable. بعد کم کم میشه probable، بعد کم کم وارد فاز انجینیرینگ میشه، بعد ساخته میشه. من الان دارم توضیح میدم که چرا این ایده اولا که کریزی نیستش. ببینید شما اگه به آدم یه مثلا چیز ذهنی من همیشه میگم، به آدم 200 سال پیش 300 سال پیش میگفتی که من 3 تا داستان بعد میگم، بگو که کدومی که از این 3 تا داستان غیر ممکنه، خب که در 200 سال 300 سال اتفاق افتاد. 3 تا هم مثلا 10 هرچی. مثلا یکیش اینه که ما بتونیم عمر آدمو از مثلا چه میدونم اون زمان 50 60 70 هرچی بوده ببریم به 200 سال. یکی اینه. این کار چقدر امپاسیبله؟ کار شماره 1. کار شماره 2 این که ما 300 نفر آدم رو بذاریم توی یه دونه محفظه فلزی و اینا رو از یه قاره بندازیمشون رو هوا، برن توی قاره دیگه بیان پایین سالم بدون هیچ چیز. خب این چیز دوباره 2. مثلا شماره 3 این که ما یه دونه مثلا جسم اینطوری بگیریم دستمون، خب مثلا یه جسم مثلا فلزی با رو شیشه است، توی این بتونیم یه نفر رو اونور کره زمین ببینیم و باهاش صحبت کنیم لایو. من مثلا اگه یه آمار میگرفتین مثلا 200 سال پیش، اونی که 200 سال زندگی کنیم اصلا ایمپاسیبل تر از اون دوتای دیگه نبوده برای آدمای اون زمان. یعنی این اصلا از نظر چیزی ما فقط تنها چیزی که این برامون ایمپاسیبل و احمقانه است اینه که عادت کردیم به این قضیه، چون ندیدیم آدمی که 200 سال زندگی کنه. اسامش اونه که خب این مثلا یه قانون طبیعته، نه ما فقط همچین چیزی نبوده تا حالا. خب حالا اینکه چرا همچین چیزی پاسیبل شده، بعد خب بیایم ببینیم که مثلا چه میدونم همون داستانی که میگم 200 تا 300 تا آدم زدیم توی محفظه فلزی، داستان پرواز رو نگاه کنید. خب
خب این داستانی بود که مثلا اول یه آدم امبیشس بودن که ایده رو مطرح کردن که اصلا میشه خب مثلا از با یه دونه جسم فلزی پرید اونور دریاچه فلان، بعد این اکسپاند شد دیگه سالا و تو این سالا علم پیشرفت کرد، ما دیتا کالکت شد، فیزیک بهتر شد، بعد این فیزیک رو تبدیل کردن به انجینیرینگ، به مکانیک فلان اینا و این چیزا ساخته شد. حالا ما این توی داستان ایجینگ و اینا کجای داستانی؟ این که میگم هیچ وقت اتفاق نیفتاده، اصلا این آرگومنتی که چون قبلا هیچ وقت ما نتونستیم این کارو کنیم الان هم نمیتونیم، انقدر این آرگومنت احمقانه است، به خاطری که ما دیتایی که تو زمینه پزشکی داریم کالکت میکنیم و گرانولاریتی دیتا و کوالیتی دیتا و دیتیل و پثوی هایی که داریم، اصلا حجم اطلاعاتی که داره تولید میشه و ما داریم ماشین بدن خودمون رو داریم با چه دقتی داریم میتونیم بفهمیم، در سال 2022 شاید بگم هر ماهش به اندازه مثلا کل اون 1000 سال قبلی بیشتر داریم چیزی میفهم. خب حالا نمیدونم، شاید اینو من پس میگم چون یکم کلمه عجیب، اینو خیلی سخت کوانتیفای کردنش. بذار اینطوری بهتون نگاه کنید، خیلی دقیق میخوام صحبت کنم. ما الان میتونیم بریم از سلول عکس بگیریم، قشنگ هلف سلول رو مثلا اسکن کنیم، ژنتیک شما رو کامل میتونیم سیکونس کنیم. این کار 20 سال پیش مثلا چند بیلیون دلار هزینه‌اش بوده، الان مثلا با زیر $1000 میتونیم سیکونس کنیم. کل سیکونس شما رو، کل ژنتیکتون رو اسکن کنیم، تک تک ژناتون رو مثلا میتونیم ببینیم که ژن چیه، پروتئینایی که داره از روش پرینت میشه چیه، پروتئینایی که داره پرودوس میشه پرینت میشه هر چی می‌خوایم چیه، شکل اینا چه جوریه، بعد این پروتئین تو مرزهای مختلف چه مثلا چیزی داشته، چه پثویایی داشته. مثلا این چیزی که آلفا فولد گوگل داد که مثلا ما الان از روی سیکونس میتونیم شکل پروتئین رو پردیکت کنیم. برای کسایی که نمیدونن پروتئینا، یکم کسایی که نمیدونن فکر می‌کنم مثلا پروتئین مثل پروتئین شیک، داخل هر سلول شما بهش به شکل یه مثلا آیکیا نگاه کنیم، به شکل یک صندلی مثلا، به شکل میز نگاه کنیم. خب هر سلول داره یه کاری میکنه. خب هر سلول یه جسمه، هر سلولی مثلا 20000 تا 30000 تا عدد دارم که من دارم چیز میگم، پروتئینه که این پروتئینا مثل یه سری فانکشنال مثلا انتیتی بهشون نگاه کنیم، مثل اهرم و مثلا پیچ و مهره و چوب و اینا. خب ولی اینا توی نانو اسکیل، اینا هر کدومشون دارن یه کاری میکنن. یکی میاد مثلا قشار سلول رو فرم میده، یکی میره یه چیز رو کات میکنه، یکی میره میچسبه، اینا دارن با هم کارا. بعد شما مثلا کنسر میگیرین، یکی از اینا مثلا یا زیادی داره تولید میشه یا یکی از اینا کج شده، اصلا نمیخوام وارد بحث چش بشم. خب یا حتی ایج، وقتی ایج میکنین، آره اینا فکر کنم یکی از اون فکر کنم بزنین مثلا آلفا فولد 3D مثلا، یا تو گیف هم اگه بزنین خیلی بهتر میشه. توی اون چیزا بزنین، اون ستینگ رو روی گیفا بزنین، مثلا نشون میده قشنگ موومنت ها. توی تولز فکر کنم مور حالا من اون برای اونایی که نمیفهمن ما چیکار داریم میکنیم، ما داریم اسکرینمون رو شیر کردیم چون خیلی آدیو هم گوش میکنن کانورسیشن ما رو. داریم هم شکلای پروتئین رو داریم صحبت میکنیم. آره رو یکی از همون، نه رو اون بغلیش، آره این مثلا یه شکلی بود که مال خود تیم آلفا بود. خیلی جالبه. بعد کسایی که الان در این کار رو میکنن بیشتر کمپانیایی هستن که با ماشین لرنینگ دارن کار، یعنی گوگل، فیسبوک، اینا دارن همه رو این کار میکنن و گوگل یه جوری از همه تیمای دنیا جلوتره. ببینید اینا هر کدومشو که روش میذارین، فکر کنم اون سبزابیای بالا رو فکر کنم روش کلیک کنین اینا تکون میخوره و بچرخه. اینا به شکل سه پیچ و مهر، اینا تو مثلا اِوولوشن تو سالهای خیلی زیادی شکل گرفتن و کارشون اینه که میان داخل سلول، کارهای داخل سلول رو انجام میدن و در نهایت باعث میشن که سلولتون یک کاراکتریستیک داشته باشه، یک کاری بکنه. دوباره دارم میگم هر مریضی که میگیرین به نوع یک چیزی داره این وسط خراب میشه، یا تعدادش زیاد شده یا تعدادش کم شده یا یکی از اینا کج شده و اینا رو ما همه رو داریم الان میدونیم که همه رو که نه، ولی تا یه اسکیل خیلی زیادی دیتاشو میتونیم کالکت کنیم. یعنی دو تا اتفاق افتاده. ما تو اسکیل خیلی زیاد داریم دیتا کالکت میکنیم با گرانولاریتی خیلی بالا و با دیتیل خیلی بالا، و اتفاق دوم، اتفاقی که هیچ ربطی به بیولوژی نداره، اتفاق AI و ماشین لرنینگ. ما میتونیم این دیتا رو پروسس کنیم با تکنیک‌های ماشین لرنینگ، مثلا با ترانسفورمرها، حالا مثلا با پیشرفت جی پی یو، با تمام اتفاقاتی که گفتم ما میتونیم دیتا رو پروسس و بفهمیم که اصلا این مغز آدم نمیتونه اینا رو پروسس کنه، اصلا قابل چیز نیست، انقدر تعداد دیمنشن ها فیچرها زیاده که برای مغز آدم قابل پروسس نیست. ما میتونیم اینا رو پروسس کنیم.
و اتفاقات خیلی خیلی عجیبه. حالا جدای از این بحث ماشین لرنینگ، خب مثلا این تیم ژاپنی که جایزه نوبل گرفتن اومدن، این مال 8-9 سال پیشه اگر عددش حالا نگاه کنیم، اینا اومدن پیدا کردن یه سری ژنا رو میتونن تو مثلا داخل سلول شما دستکاری کنن و بیسیکلی سلولی که مثلا سنش خیلی زیاده رو برگردونن به روز اولش، یعنی کلاک سلول رو به اصطلاح ریست کنن و سلول رو برگردونن به استم سل و تقریبا میتونن هر جا تو این رنج برش کرد. حالا یکم کار پیچیده ایه، هزار و یک کار اینطوری داره. حالا اینکه شما میگین مثلا توی تیمای ما داریم رو ماشین لرنینگ و اون سیستم مثلا پروتئینا اینا داریم کار میکنیم، بعضی دارن رو تلومیرا کار میکنن، مثلا دیوید سینکلر هستش هاروارد، استاد هاروارد، اون مثلا داره روی یه سری چیز دیگه کار، خیلی آدمای مختلفی دارن این کار میکنن و به نظر من مثلا همین بحث چیزا، بزن اسم شما مطمئن شم، این دیوید سینکلر با جو روگن هم بوده. آره اونم الان چیز شده. خب حالا بحث همین چی میگن دایرکت تو کانسومر و سیتیزن ژورنالیسم که میگم، یعنی آدمایی که قبلا آدمای مثلا نمیدونم یه استاد دانشگاه بود، الان دیوید سینکلر پادکست خودش رو شروع کرده. خیلی از این آدمایی که قبلا کار مثلا دیگه‌ای داشتن یاد گرفتن که خب اوکی تو این دنیای مثلا چیز باید یه دونه موبایل بذارن جلوش، همین کاری که ما داریم انجام میدیم و صحبت کنن، یعنی این باید انجام بشه. کاری که خب خیلی ها نشون دادن دیگه. مثلا خب حالا بزرگترینش شاید خیلی ها خوششون بیاد یا بعدشون بیاد یا هر مخالف یا موافق، بزرگترینش ترامپ بود دیگه که گفتش که اوکی من اصلا دور میزنم میدیا، من یه حرفی دارم میرم خودم این توییترم برام میذارم میرم میرسم روی مثلا چیز دستشویی میشینم با مثلا 50 میلیون نفر توییت میکنم و اینجوری آدینس میسازم و حرفمو، حالا اون حرفش درست یا غلط کاری نداریم، ولی نکته اینه که این سیستم داره کار میکنه. این چیز اسمش بود شینیا یامانکا که نوبل بیولوژی رو گرفت، که اینا نشون دادن بیسیکلی میتونن بیان ادیت کنن ژنای چیز بهش میگن یامانکا فاکتور، شینیا یامانکا نوشته میشه. این تیمشون نشون دادن که میتونن اینا رو بیان ادیت کنن و انگار سلول رو برگردونن به استم سل. یه مشکلی که داره، خب اینا همش تو آزمایشگاه دارن انجام میشه، تو بدن آدم نمیشه. مثلا خب یه فایده اینه که شما مثلا میتونن ببینید، مثلا فرض کنید یه قلب، مثلا میخوام پیوند قلب به شما بزنن، خب الان باید برن یکی رو پیدا کنن که مثلا از لحاظ ژنتیک و نمیدونم خونی و فلان 1001 متر که دیگه اصلا من مطلع نیستم شبیه شما باشه. چرا؟ به خاطر که بدن شما میاد مثلا یه سری چیزا رو، یه سری بایومارکرها رو چک میکنه، یه سری ژنتیکا رو چک میکنه تو اون قلب. اگه ببینه این قلب ژنتیکش به شما ربطی نداره، یه سری بایومارکرش به شما ربطی نداره، اینو ریجکتش میکنه. به خاطر که بدن ما عادت کرده به هر موجودی که ژنتیکش شبیه خودش نیست، اون مارکرها شبیه خودش به عنوان نیروی تهاجمی فکر کنه. اصلا بدن نمیفهمه که این قلب اومده کمک کنه، بدن فکر کنه که این قلبه یه نیروی متخاصمه، مثلا یه ویروس یا یه بات، به تک تک سلولای اون به شکل متخاصم، به نیروی متخاصم نگاه میکنه. اینا خب گفتن خب بیان ما یه دونه سلول از این آدمو میگیریم، اینو برش میگردونیم به عقب و بعدش اینو پروگرامش میکنیم که تو بشه قلب و این قلبه رو چیز میکنیم و بعد برمیاد. حالا این کار روش داره کار میشه. مثلا الان هم یه چیزی بود که با کریسپر خوبکر رو برداشتن بستش کردن با آدم. چقدر بعد میدیاشو جنریت کردن، یعنی نیویورک تایمز با اون هدلاین این که این کریمینال بوده اگه ما این کارو کردیم، البته شاید به خاطر اینکه میدونن. من احساس میکنم این میدیا هم خیلی الان تو آمار مثلا بکلش آدما رو نداره، یعنی مثلا کارهایی که CNN میکنه و اینا خیلی برام عجیبه، یعنی شناختی از آدینس نداری تو که داری میبینی آمار و دیتا تو اینا رو، شاید هم قصد میکنن کلیک بیت دارن درست میکنن. آره راجع به میدیا خیلی میشه بحث کرد که مثلا میدیا استیت میدیا مثلا تو آن به نظر من خیلی عجیبه، یعنی خوب نیست دفینیتلی. خب یعنی میدیا دو طرف به نظر من خوب نیستن، کلیک بیت به قول شما، دنبال اینن که هر ماجرایی رو به دعوا تبدیل کنن. من خیلی هم میگم خیلی عجیبه، آمریکا خیلی شبیه ایران شده توی چند سال گذشته. یعنی من آمریکا که سال 2006 اومدم، برای من چیزی که تو فرهنگ جالب بود این که فرهنگ خیلی پرگماتیک بود، خیلی دنبال اینه که آجان عملگرا باشین، این کار رو انجام بدین، بعد دعوا با هم نمی‌کردن الکی سر هر چیزی.
مثلا اوکی شما اگه مثلا مسلمانی یا مسیحی یا جویشی یا ایتیست یا نمیدونم هر چی هستی، اومدی سر کار یک پروژه رو هم انجام میدیم و یا مثلا به ترامپ اعتقاد داری یا به بایدن یا دموکراتی یا لفتی یا رایتی یا هر چی، به اینجا با هم کار انجام میدیم. بعد هدفم اینه که اقتصاد کشور خوب بشه، هدف اینه که مثلا سطح زندگی مردم بهتر. بعد آنترپرنورها مثلا آدمای خوبی اینا دارن کارآفرینی میکنن، دارن اکسپند، یه سری چیزا خیلی مثلا همه قبول داشت. الان اصلا اونطوری نیست، یعنی فاز اصلا چیز شده، برگشته توی این 16 سال اصلا کلا کشور دیگه شده. آدم‌ها تو سرکله هم میزنن سر هر موضوع ربط و بی ربطی، حالا که دلیلش چیه رو خیلی میشه راجعش صحبت کرد. و میدیا هم چه دلیل این بوده، چه مثلا پروجکشن این شده، الان شده اینی که هست و به نظر من کانستراکتیو نیست. و آره حالا نمیدونم. خلاصه اون بحث قبلی داشتم میگفتم که نمیخوام خیلی وارد دیتیل های چش بشم. این که من با خودم نشستم فکر کردم که خب این اتفاقی که داره میفته چیه، ما داریم به این سمت میریم و چیز کردم که سنتر این، حالا این ویژنیه که من داشتم که درش رو دور استارتاپ بزنم، مرکزیت این ماجرا یه اینتلیجنت سرویسی خواهد بود، یه مثلا ای آی خواهد بود که بیاد تمام این دیتا رو کالکت کنه و بتونه اکشن مثلا به شما بیاد اول اندرستند کنه و بعد اکشن بده. خیلی شبیه اون کاری بود که من تو فیسبوک میکردم رو ادز و اینا، یعنی از نظر دیدنی هیچ فرقی نمیکنه. اون فقط با سایکولوژی آدما رو دیتاشو کالکت میکرد، اینجا داریم بایولوژیشون رو کالکت میکنیم. یه نکته ای رو میخوام بگم کوچیار، اینم اینه که الان شاید خیلی‌ها فکر بکنن که مثلا کوچیاری که داره راجع به موضوعایی مثل ژنتیک و یا دی ان ای یا نمیدونم این داستانا صحبت داره میکنه، آدم فوق‌العاده مثلا خاصیه یا مثلا علایقش به سمت دیگه است. ولی چیزی که من عملا دارم میبینم، به قول تو خودت داری میگی الان فیسبوک و گوگل دارن روش کار میکنن، ولی آدمایی که به قول تو از همون وبسایت ساختن شاید شروع کردن، یا مثلا تمام افرادی که داره، یا ایلان ماسک حتی مثلا اومده از یعنی یه دلیلی که به نظر من اتفاق میفته اینه که تو با شروع کردن استارتاپ، یعنی جذابیت استارتاپ، حالا جدا از اون بحث ریکگنیشن و اینا که داری میگی، یعنی اون کرم اولیه که همیشه وجود داره، اینه که تو به واسطه اینکه تو میخوای یه کاری بکنی مجبوری یه سری کارهای دیگر رو بکنی، مجبوری ببینی مثلا سرچ انجین اپتیمایزیشن مثلا یعنی چی، مجبوری ببینی کد زدن یعنی چی، مجبوری ببینی دیستریبیوشن یعنی چی. بعد یواش یواش هی میری جلو هی یاد میگیری، بعد میرسی مثلا در حد یه ریکامندیشن انجین وارد ای آی میشی، در حد مثلا یه دونه کپچا درست کردن وارد ماشین لرنینگ و نیورال انجین میشی. بعد یواش یواش واقعا همین، یعنی از همین مسیر میرسی به اینکه حالا دیگه بیام راجبت برم ببینم حالا میتونم مثلا یه کاری بکنم مثلا آدما نمیرن، یا اون یکی که داره شاتل هوا میکنه لیترلی، میدونی. آره اصلا استارتاپ میگم خوبیش همینه که یه ماشینه که کیوریاسیتی تو به یکم مثلا یه ماشین زیرش میذاره، یه وهیکل میذاره که بتونی اینو مثلا منیجش کنی و بزرگش کنی و همینجوری کوچیک کوچیک یاد میگیری دیگه. یعنی بعدم من میگم کلا یادگیری، اولا که مثلا من میگم با من یه آدم هر روز که بلند میشه صبح تا شب باید یه چیز یاد بگیری، یعنی کل زندگی اصلا یه چیز سایت چیز بخوام راجعش بگم همینه که صبح که بلند میشی تا شب سعی کن یه چیزی، من همیشه میگم یه چیز یاد بگیر، یه چیزی بساز. خیلی ساده. اگه همین کارو تکرار کنین، شما اگه یه آدم مثلا با آی کیو نمیگم مثلا اوکی باشین توی دور افتاده ترین دهات فلان، اگه همین فرمول رو تکرار کنید تا 40 سالگی میشه ایلان ماسک. همین فرمول خیلی ساده، صبح که بلند شید تا شب یه چیز کوچیکی سعی کن یاد بگیری. اصلا همه کل این نورال نتورک ها و ماشین لرنینگ و دیپ لرنینگ جدید همش همینجوری کار میکنه، هیچ نبوغی درش نیست. اینجوری که کوچیک کوچیک مثلا یاد میگن سعی کن هر استپ، هر لرنینگ مثلا چیزش استپش یک ذره نزدیک بشه به اون واقعیت. خب مثلا توی مثلا بیلیون ها تا استپ مثلا یه چیزی رو حل میکنه که آدم نمیتونه حل کنه. این که از این بعدم خب یه چیزی، یه مقاله هست مال آندره کارپاتی که از آدمایی که من خیلی خوشم میاد، هد ای آی تسلاست، که میگه که اکچولی صحبت میکنه راجع به آدمایی مثل ماها که میگه که مثلا ما هممون از بیولوژی بدمون میاد. من خودم یکی از اون آدما بودم و خیلی جالب بود مقاله رو خوندم. میگفتش که مثلا چرا ما از بیولوژی بدمون میاد و چرا باید از مثلا why should I love biology همچین چیزی. یک آرتیکلی داره مال آندره کارپاتی که میگه که چرا ما بعد از بیولوژی خوشم میاد و میگه که بیولوژی عوض شده، بیولوژی و مدیسن عوض شده. بیولوژی و مدیسن و پزشکی تو زمانی که ما بچه بودیم،
تو دبیرستان بودیم بیشتر راجع به حفظیات بود. آره این جوونم از سنش چند سالشه، مثلا فکر کنم 33 4 سالش بیشتر نباید باشه. and moved with his family to Toronto when he was 15. تورنتو خیلی آدم زیاد بودن ها. حالا راجع به تورنتو خاصی بعد صحبت می‌کنیم. تورنتو خب یه جوری کل دیپ لرنینگ موومنت ها از تورنتو شروع شد. برای همینه که آره. حالا صحبت کنیم خیلی هم کسایی بودن که از آمریکا اومدن، از تورنتو، از مونترال. آره این یارو میگه که بیولوژی اون زمان و چیزی که من به نچستم، زیست، بیولوژی، پزشکی، اینا اون زمان یه چیز حفظیات بود. مثلا شما باید 100 تا چیز مختلف رو حفظ کنید. مثلا آدمایی که ریاضی و انجینیرینگ همیشه دنبال اینن که مثلا تعداد چیزایی که حفظ کنن کمتر کنن و اتومات کنن و همه چی مثلا مینیمم مثلا amount of information بتونه یه چیز جنرالایز کنن. تو بیولوژی همه چی خیلی چیز بودش، برعکس بود. بعد ولی داره الان عوض میشه. یعنی الان به جایی که مثلا شما بیان یاد بگیرین که مثلا چه میدونم 30000 تا پروتئین تو بدن هر کدومش داره چجوری کار میکنه، دارین یاد میگیرین که چجوری دیتا اینا رو کالکت کنین تو اوور تایم، سیکونس ها رو کالکت کنین. از این طرف بیان مثلا فانکشنال مولکولار فانکشن اینا رو مثلا بیان کالکت کنین، دیتاشو، بیهیویرال مثلا چه میدونم بیولوژیکال پروسس هایی که اینا اینوالو بودن توش، کجای سلول دارن لوکالایز، این دیتا رو کالکت کنین و بعدن یه ماشینی بسازین که این بره برای اونها از طرف شما یاد بگیره. خب یعنی داره عوض میشه کلا و یه بیولوژی جدیدی داره میشه و یه بیولوژی که خیلی خیلی AI و ماشین لرنینگ سنتریک و دیتا سنتریک است. و اکچولی من کسایی که خیلی آدمای خفنی ان تو این رشته، مثلا الان من نسل جدید کسایی که مثلا یارو میاد تو MIT داره PhD مثلا بیولوژی میگیره، مثلا صحبت میکنم اینا با پایتون کد میزنن، مثلا خیلی آدمای چیزی ان، خیلی به اصطلاح تک چی میگن سوی یا آره آشنان حداقل به قضیه، تک اورینتد تور. آره کد میزنن. اصلا کد زدن دیگه مال کدر نیست الان تو این دوره زمونه. مثلا میدونی یعنی بعضی موقع مثلا ما انقدر یه سری کارایی رو میخوایم انجام بدیم، مثلا من خودم اینطوریم که اگه میشد اینو اتومات بکنی، میدونی تو کاری روزمره ها، میدونی و واقعا شاید به 2 خط کد زدن ردیف میشه. من خودم همیشه که از چیزایی که مثلا میگن اگه برگردی من نمیدونم چند سالگی چیکار میکردی، همیشه میگم مثلا بیشتر کد میزنم، مثلا میکردم که بیشتر چیز شم، چی میگن این ماشین رو مهار در چیز خودم در بیارم، چی میگن مثلا کنترلش دست خود باشه، در کنترل که بتونم هر کاری باشه. مثلا چه یه کاری مثلا خیلی چیزی مثلا اینفرو مثلا بتونی سری مثلا یه دونه چه میدونم چیز AWS بیاری بالا روش مثلا و به بهترین شکل بتونم این کارو بکنم. و مثلا آره حالا من نمیدونم، شاید من یه مقداری راجع به ویژنمون راجع به ترایب برات بگم، چون عملاً در حقیقت ما راجع به یه همچین موضوعی داریم فکر میکنیم. من ترایب رو هم نگاه کردم، هم پادکست ها رو نگاه کردم چند تاشو بعد اون روز، خیلی جالب بود همش. آره نه من پادکستی که خیلی بهم جالب بود. کلا این ایده فارسی حرف زدن رو صحبت کردیم، چندین تا چیز جالب داره و بعد من فهمیدم که اصلا نه تنها خب کسایی که انگلیسی بلد نیستن، حالا که کمتر بعدن خب خوشونت که فارسی باشه، یک سری ایرانیایی که اصلا فارسی مثلا خیلی به سختی صحبت مثلا 30 سال 40 سال اینجا و تو کامیونیتی اینجا خیلی حال میکنه که مثلا بیاد برگرده به چیز. مثلا کلی از این اینوستورای، مثلا من میتینگ داشتم با اینوستور خیلی مثلا چیز سیلیکون ولی، خیلی آدم مثلا معروف، حالا اسمشو نمیخوام بگم، تو سیلیکون ولی ایرانیه، که مثلا میگفت من بچم مثلا اصلا نه تو فاز تک بوده نه با ایرانیا چیز بوده، بعد مثلا این لایوای تو رو میگفت دیده و بعد تو این کامیونیتی چیز شده، الان مثلا میگه کلا عوض شده. بعد خیلی جالب بود، بعد میگفت مثلا من میگم برو مثلا فلان چیزو، میگفت نه به حرف من دیگه گوش نمیکنم، میگفت اگه تو لایو بگی به حرف مثلا مردم کلا خیلی احساس میکنن این صدایی که از توی این مثلا لپتاپ و مانیتور بیاد یه جوری چیزتره، چی میگن لجیت تره تا صدایی که از جلو بشه. آره ولی به نظر من یه چند تا نکته وجود داره قضیه. ببین برای من خیلی اتفاق افتاده، منم پادکست انگلیسی خیلی خیلی گوش میدم و یعنی هر شب ظرف شستن، خوابیدن، اینا هدفون تو گوشه دارم گوش میکنم، یا من که 24 ساعتی هدفون تو گوشمه، یا آهنگ داره پخش میشه یا داره پادکست داره پخش میشه. ولی
فارسی خیلی تا زمانه قدیم نبود، یعنی بعضی موقع دلت میخواد به چیزی که به هموطن خودت زبون خودت گوش بکنی. فارسی هم چیز باحالی واقعا. کانتنت جالب نبود، کانتنت جالب پیدا کنی، موضوع جالب نبود، موضوع چون این موضوعی که ما علاقه داریم خیلی کم داره بحث میشه. ایران هنوز دارن مثلا راجع به روابط مثلا نمیدونم زناشویی و احساس، نمیگم بده ها، میگم همشونه، میدونی، یعنی کمتر رفته که به سمت که کی بیاد های تک صحبت بکنه، میدونی. ولی الان اگه نگاه بکنی پادکست واقعا خیلی ویویده توی ایران، میدونی. و خب یه مقداری بحث دیستریبیوشن هست. بعد یه بحث دیگه هم هست، بحث فرهنگی. ماها ایرانی‌ها همیشه درونمون با بیرونمون خیلی متفاوته. یعنی تا تو میری یه جا سلام علیکم ارادتمندم خسته نباشین بفرمایید تو، خواهش میکنم بفرمایید کوچولو چطوره، تا با دوستاتی اینجوری که چه خبر داشتم، خوبی حاجی چه خبر، میدونی. و این دوگانگی انقدر بین ما زیاد شده که الان فکر میکنم یواش یواش با یه کانسپتی مثل پادکست و این کانورسیشنایی که همه دو تایی دو چند نفره دارن انجام میدن، تو یه مقداری راحت تری، یعنی احساس میکنی که فقط این اکیپ تنهایی من، خیلی از آدما تنهان، میدونی، خیلی از هممون، یعنی الان که سنمون رفته بالاتر دیگه با دوستای قدیمیمون هم به اون شکل از نظر تفکری کانکت نمی‌کنیم. من دوست دارم بشینم یه جایی که عین رفیقم و راجع به موضوعی که علاقه دارم صحبت کنم، تا اینکه حتما باید بشینم مثلا با یه سری آدم خیلی جدی اینجوری صحبت کنم که خسته نباشه، یه چای قندونم رو میز باشه، میدونی، یعنی ریلیت میکنن آدما. آره اینا که همش هست. و نکته دیگه اینه که حالا این که میگین مثلا آدما میشینن چه میدونم همین چیزایی که نمیدونم رابطه چه میدونم طلاق و ازدواج و نمیدونم فلانشن دوستان از اینا، ببینید همه جای دنیا همینه. یعنی تو آمریکا، میدیای آمریکا ببینید، خب کیم کارداشیان بیشتر از اون استاد هاروارد فالوور داره یا نمیدونم، ولی بقیه‌اش هست. من تو ایران کم خیلی دیگه نبود دیگه. نبود. خب ولی میخوام بگم که من سورپرایز شدم که چقدر این انرژی چه تو بچهای ایران، چه تو ایرانیایی که مثلا ها تو نورث امریکا، چه تو اروپا، چه تو جای دیگه دنیا هستن زیاده. من خیلی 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 سورپرایز شدم که چقدر این انرژی بیشتر از اون چیزی که فکر کردم. میگم من رفتم ایران، من 2014 رفتم ایران، من اصلا همین جوری رفتم ایران. 2014 رفتم ایران و من توی امریکا و کانادا مثلا هم توی استارتاپ بودم، زده بودم، داشتم مثلا، بعد رفتم ایران مثلا کرکوپرم ریخت. یعنی اینجوری هم که اینجا رو ببین، یعنی اصلا نه چین اینطوریه، نه امریکا اینطوریه، نه کانادا اینطوریه. یعنی من رفتم اون سین استارتاپ ایران رو توی اون سال 2014 دیدم، کانادا جوک بود. من آدم داشتم که از لولای مثلا همین استاف فلان فیسبوک گوگل پاشان رفتن ایران استارتاپ، بعد گفتن واو مثلا تکنیکلی این آدما همون کوالیتی ان، مثلا حالا اسکیلا کوچیک‌تر، دفنتی خیلی سخته که تو اسکیل کوچیک‌تر همون کوالیتی نی، ولی خب تکنیکلی خیلی قویان. بعد من مثلا من لایو اینستاگرام که گذاشتم مثلا چالش اول که من خب با نمیدونم سمیرا رحیمی میشناسی، دفعه اول با اون گذاشتم راجع بیت کوین، اون بیشتر راجع به مثلا بیشتر اون دیزاینر و مثلا تو مایکروسافت کار دیزاین میکنه، خب بیشتر راجع به اون موضوعات صحبت میکنه به اضافه یه سری راجع به استارتاپ. بعد من رفتم راجع به بیت کوین مهمون شدم که خب آدینس اون زیاد بودش و من گفتم خب بذار من خودم یه بار بذارم. گفتم که خب من دارم با چیز صحبت میکنم، با آدینس سمینا صحبت میکنم، نمیتونم بحثای تکنیکال مثلا راجع به بیت کوین مطرح کنم که مثلا چه میدونم پروف اف ورک چجوری کار میکنه، چه میدونم دیجیتال سیگنیچر چجوری کار میکنه، این بی ربطه. بذار اینا رو خودم یه بار مثلا بذارم صحبت کنم. اونایی که گفتم مثلا با سمینا که رفتم فکر کنم 1000 و خورده نفر مثلا رو لایو بودن، بعد مثلا ویدیوها آخرش 100 که اینا مثلا دیده، ولی تو لحظه 1000 خورده. و گفتم بذار من مثلا خودم تنها برام صحبت کنم، احتمالاً مثلا از 1000 نفر چه میدونم مثلا 15 نفرشون مثلا میخوان دیتیل‌ها رو بدونن، این 15 نفر ارزششو داره، چون برای من اون عدد مهم نیست، برای من همون 15 نفری مهمه که بفهم بعد بعدا من میتونم با اینا نتورک کنم و بعدا کامنت و بعدا اینا من یه جا کمک کنم، من اینا رو اون نتورک اون کوالیتی خیلی برام. بعد رفتم گذاشتم اینو، دیدم نه مثلا دوباره شد 1000 مثلا چه میدونم 500 شد 1600. خب دفینیتلی یه عده میومدن رو لایو که شاید دقیقاً فالو نمی‌کردن همه چی، ولی یه عده خیلی خیلی اصلا من خیلی سورپرایز شدم. بعد مثلا حتی بود لایوی که من قشنگ میشستم کد مثلا گنز مثلا چه میدونم جنراتیو ادورسریال نتورک خیلی چه پیچیده میشستم توضیح دادم. بعد گفتم که اوکی خب حالا مثلا 1000 نفر تو این لایو احتمالاً دیگه اینا نمیدونن من دارم چیکار، نشستم شدن تماشا میکنم. بعد مثلا یه تیکر مثلا اشتباه میگم، نه یهو مثلا صدای مردم در میاد، دیدم نه اصلا خیلی چیز با کوالیتی آدما خیلی بالاست و این انرژی خیلی اون اصلا چی برای من مهمتره. خب یعنی این که یه سری آدم مثلا یه بچه‌ای نمیدونم حالا مثلا 20 ساله 18 ساله یا
یا حتی آدمی مثلا 70 ساله مثلا من بوده که مثلا میگم مثلا تو تک نیستم مثلا چیز، ولی میام مثلا توی انرژی برای همه جالب شد. و میگم من فکر میکردم که این لایوها موضوعاتی که من صحبت میکنم 10 نفر 15 نفر خیلی مکس و اصلا چه میشه که چون زیر 5 6 نفر دیگه نمیشه لایو، چون واقعا معنی تو با دیوار صحبت میکنی. آخه دیگه تک هم نمیشه، یعنی کوچر مثلا اینجوری نیست که بگی دیگه این موضوعیتش تکه دیگه. الان تک یه جوری همه چی رو در بر گرفته دیگه. راجع به دستگاه دایسن جارو برقی هم بخوای حرف بزنی it's pretty much tech، میدونی، یعنی راجع به هر چی الان تو بخوای صحبت کنی it's tech، یعنی یه جوری شبیه مثلا شیمی میمونه، مثلا شبیه علومه مثلا. ولی مثلا من لایو هم مثلا بوده بین 1000 تا 3000 مثلا تا 7000 اینا رفتیم، ولی مثلا دیدم هرچی تکی تر میشه خیلی تکنیکال میشه میاد پایین‌تر که برای من خیلی خوبه چون من اونا رو ترجیح میدم، ولی مثلا رو 1000 اینا میمونه. مثلا بیت کوین اینا خب خیلی طرفدار داره، استاک مارکت طرفدار داره، بعد یه سری چیزا هستش که خیلی طرفدار داره ولی من اونا رو خیلی کم میذارم و ترجیح میدم واقعا نذارم. ولی خب مردم اونا رو بیشتر، مثلا اینایی که بهشون ادوایس لایف ادوایس های منم مثلا همینی که میگی دیگه، مثلا از این چیزا نیستش که بگم او سخت کار کنین و مثلا انسان‌های خوبی باشین و به پدر سعی می‌کنم چیزی مثلا دیتیل که واقعا مثلا یه سری چیزا دیتیل برای خودم مثلا کار، مثلا چه می‌دونم مثلا ساندی نایت مثلا من همیشه بهشون میگم مثلا شما صبح ماندی که بلند میشین همیشه گیج و مثلا چیزن همه آدما، خب همه آدما مثلا او مثلا من هفته میخوام چیکار کنم فلان، مثلا ساندی نایت تا آخر شب تلویزیونتون رو نگاه کردین، راهتون رو رفتین، مثلا آروم شدین، هایکتون رفتین، با دوستاتون گشتین، یه نیم ساعت اون ته شب ببین 15 دقیقه شون بزنین ببینین کل هفته پیش چیکار کردین، یه نمره به خودتون بدین، یه کارنامه برای خودتون درست کنین 6 تا 7 تا، اصلا خودتون احساس خوبی میکنین وقتی به خودتون نمره میدین، میبینین کجای زندگی. یهو از این حالت مثلا که من توی فضایی ام که نمیدونم الان کارامو دارم میکنم، زندگیم داره به کجا تبدیل میشیم که اگه بعده میدونین کجایین که بعدی. خب این خیلی حس بهتری داره نسبت به زندگی و نسبت به پروگرستون. و 15 دقیقه دوم بذارین من هفته بعد میخوام چیکار کنم که آقا این هفته بعد اگه بدی بوده، کمی کاستی بوده فلان تو این کارنامه من 15 دقیقه بعد میگم که هفته بعد من چه جوری میخوام، و مثلا بزنید تو کلندرتون بگید اوکی من 1 ساعت بعد فلان چیزو بخونم، 2 ساعت بعد این کد رو بزنم، اینا رو بزنید تو کلندرتون. یهو زندگی شما از یه حالت کیاتیک و مثلا چیزی که من این هفته نمیدونم چیکار کردم هفته بعد چیکار کنم، صبح ماندی بلند میشین گمگیشی تبدیل میشه نظم. مثلا این چیزا مثلا کمک برای خود من خیلی کمک کرده. مثلا چیزای اینطوری اینها خیلی خوب مثلا بعد مثلا اولش من چرا بیام راجع به این صحبت کنم، بعدم اوکی خب برای من کار کرده، برای اینا هم داره کار میکنه، خب وای نات مثلا. ببین ما خودمون چجوری یاد گرفتیم کوچا، ببین مثلا کوچا ما اینطوری خودمون یاد گرفتیم با دیدن بقیه آدما. ببین مثلا من خودم یکی از دلایلی که من فکر کنم دوباره این دنیای تک و استارتاپ و اینا دوباره این وسط بولد میشه اینه که یک روش لرنینگ و آموزش جدید برات پروواید کرد. یعنی تو همیشه این حالت رو داشتی که یا بری مدرسه یا کلاس ورداری یا استاد بگیری یا معلم خصوصی بگیری یا کورس ورداری، بعد یهو دیدی در عمل هم میشه یاد گرفت. یعنی مثلا برای من دیگه عوض شد، یعنی مثلا من الان اینجوری هم که یا میتونم مثلا وردارم کورس ادیت پادکست رو بخونم یا همون رو بردارم برم تو عمل انجام بدم، میدونی، یعنی خودتو بندازی توی قضیه و بعد یواش یواش همون موقع به هر اون سوالی که میرسی همون موقع سوالو سرچ میکنی و خدایی وفور نعمته. یعنی یه یوتیوب میزنی مثلا من این صدا رو میخوام اینجا رو میوت کنم، اونجا رو کات کنم، اینجا رو هر چی میزنی یه بنده خدایی پیدا شده یه چیزی ساخته. یعنی دمشون گرم بیزنس مدل‌ها رو یه طوری درست کردن که همه آدما اینسنتیوایزن برای اینکه یه سری کار رو انجام بدن و به نفع کلا همه ما شده. و به نظر من این قضیه خیلی جذابه و نگاه کردن به بقیه آدما برای من شخصا یه چیزی بود که مثلا یه دنیای جدیدی از لرنینگ به من باز شد، آدیو گوش کردن یه دنیای لرنینگ جدیدی به من باز شد. و به نظر من مثلا الان یه چیزی که خیلی جالبه که مثلا من خودم یه ایده خیلی دوست داشتم درستش بکنم تا حدی هم بردمش جلو، ولی الان منتظرم که با خود روی اپلیکیشن ترایب انجامش بدم. مثلا روتینه، یعنی من میخوام مثلا یه حالت سوشال نتورکی که با روتین آدما بیان همدیگه روتین آدما رو شیر کنن، مثلا کوشا رو فالو بکنم، بعد ببینم مثلا تو ساعت 10 صبح چیکار می‌کنی، ساعت 11 چیکار می‌کنی، ورزش چیه، چه نوع مثلا ویتامینایی مصرف می‌کنی، چه مثلا چیزایی می‌خوری. همینجوری حالت سوشال نتورک رو از آدمای دیگه من بتونم یاد بگیرم. حتی بتونم اسکیجول تو رو تایم اسلات اسکیجول تو رو بردارم درگ کنم توی تایم اسلات اسکیجول خودم. یعنی مثلا اگه کوچر این ساعت میره اینجا با این دیتیل داره این کارو میکنه. و به نظر من یه اتفاق دیگه که افتاده که شاید من خودم شخصی یه پادکست جدا برای ضبط بکنم اینه که این
داستانی که الان خیلی از اپلیکیشن ها و سافتورها پریست و تمپلیت دارن خیلی چیز جذابیه. تو به خاطر این تو الان اصلا با میرو یا با فیگ جم تو مثلا الان میخوای تو داری میگی که آقا شب برای خودت مثلا یه شنبه که دوشنبه میخوای پاشی یا حالا جمعه توی ایران بشین نیم ساعت با خودت رفلکت کن، 15 دقیقه اول اینطوری، 15 دقیقه دوم اینطوری. نکته فکر کنم این نیست که مردم نمیدونن که باید این، حتی حالا اول که از همه که اینو نمیدونن. چرا اینو انجام نمیدن؟ یکیش به خاطر اینکه فرمتش رو نمیدونن چیکار باید بکنن و دو اینکه نمیدونن چجوری باید هابیتش بکنن. که حالا تو اتمیک هابیتس راجع به این صحبت می‌کنی که چجوری هابیتش بکنی، ولی تو وقتی مثلا یه نوت تیکینگ اپ مثل نوشن یا اورنوت برمی‌داری که من حالا میگم مثلا بذار شیر کنم مثلا همینجا شاید خیلی جالب باشه برای خیلی‌ها، مثلا من اینو بتونم نشون بدم. آره این چیزا اصلا خیلی زندگی کل آدم همینجوری اصلا بذار یه پادکست جدا براش ضبط میکنم چون اون خیلی جذابه. و اینی که تو مثلا بتونی نوشن مثلا بری دیلی مثلا دیلی ریچوال تو تمپلیتش رو استفاده کنی. تو میرو تو قدیم باید میرفتی مثلا یاد میگرفتی که آقا دیزاین پروسس یا برینینگ استیشن چه جوریه، باید کتاب بخونی و اینا. الان تو با استفاده کردن از تمپلیت عملاً میفهمی که مثلا چی کار باید بکنی. یا این فلو اپ رو استفاده کنی، عملاً فلو اپ به تو تمپلیت میده که میتینگ رو چجوری ران کنی، به جای اینکه حالا بری کلاس، بری مثلا کتاب بخونی که how to run meetings. فرمت آموزش عوض شده و یه مقداری دایجستبل تر و قابل هضم تره، میدونی. و به نظر من اگه آدمی پرکتیکال آره اکسسیبیلیتی خیلی خیلی رفته و این به نفع کسایی شده که مثلا میگم همون کسی که مثلا توی دهات دور افتاده‌ای و با امکانات کم، و این خیلی چیز خوبیه برای دنیا. بعد یه چیزی که ببین چند تا چیز من خیلی مثلا کور این وقتی راجع به موضوع صحبت میکنم، یکیش اینه که ما تا یه سنی میریم مدرسه، خب، و تو مدرسه ما میگن که من که خودم آدمم مثلا تو مدرسه نمیدونم خیلی به حرف نمیکردم، ولی خب بعضی آدمای به حرف بکنترین، ولی تو مدرسه نکته این که به شما میگن به اسکیجول میدن، میگن این درس ها رو باید بخونین، امروز سر این کلاس به آخرش بهت کارنامه میدن. کارنامه خیلی چیز مهمیه، اینکه تو میگی کجایی خیلی مهمه. خب حتی اگه همه نمراتون هم 0 بشین خیلی بهتر از اینکه ندونین کجای دنیا. خب اگه بچونین من ریاضیم 0، بیولوژیم 0، همه چیم 0، خیلی بهتر از اینکه ندونین کجای. خب این ایده رو تو از کجا گرفتی؟ این ایده رو تو دنیای تک دیدی دیگه، از دیتا دریون بودن این ایده رسیده که آیا میتونم زندگی من دیتا دریون تر بکنم؟ آره. اوکیار برای زندگیت گذاشتی. آره من حالا چیزی که میخوام بهش برسم اینه که مدرسه که تموم میشه آدما خیلی گم میشن و گروسشون تموم میشه خیلی. حالا این بحث که میگیم تو استارتاپ من خیلی چم که یه مکانیزمایی درست کنم که اون گروس رو بتونین ادامه بدین. خب آدما رشدشون، من حالا خیلی فلسفی نمیخوام بشم، ببین مثلا این کمدیانی کیه میگه زندگی قبلا اینجوری بوده که شما مثلا چیز میشدی 30 سالتون میشد، 35 سالتون میشد، میافتادین میمیردی، تمام میشد. قرار نبوده ما چیز مثلا برنامه‌ای برای مثلا 40 و 50 و 60 نه همش جدیده. خب یعنی لایف اکسپکتنسی حالا شوخی یا جدی مثلا اینقدر چیز نبوده. و بعد اینجوری بوده که اوکی خب شما تا 20 سالگی مثلا چیزی یاد بگیر، بعدم مثلا 10 سال مثلا 20 سال برای جامعه کار کن، بعدش بازنشسته شو. الان که داره میره بالا، این که شما میخواین دائم گرو کنین، رشد کنین، چیزی یاد بگیرین، چیزی بسازین. و مدرسه دیگه تا 20 سالگی، حالا بگذاریم که تا 20 سالگی هم خیلی چیزا یاد نمیگیره. من این که چجوری فرمولیت کنم، یه چیزی این که تو لایو خیلی بهش میگن چجوری فرمولیت کنین، شما میگین بعد 20 سالگی چه محیط مدرسه رو برای خودتون رپلیکیت کنین. مثلا تاپیک داشته، سیلابس داشته باشین برای خودتون، اسکیجول داشته باشین، کارنامه چجوری نره بدون اینکه زندگیتون رو خراب کنین. یکی هم این بحث این، حالا این پادکست هایی که شما میزنید یا لایو هایی که میزنید، بحث توی انوایرمنت بودن خیلی چیز مهمیه. ببینید من خودم مثلا چه میگم، من بابای من توی مثلا دهاتی بزرگ شده، خب که مثلا یه خانواده‌ای که هیچکی سواد نداشته، خب فقط به خاطر اینکه مثلا تو دبیرستانش مثلا، حالا جالبه بابای مامانم که فوت کردن معلم بابام بوده، مثلا به این گفته که او این بچه‌تون مثلا ممکنه آینده داشته باشه و فلان، اینو بذارین مثلا درس بخونه. اگه نه قرار بوده اونجا همه مثلا چیز بشن، باغبون و کشاورز و اینا بشن که خیلی هم مثلا کار خوبیه، ولی قرار نبوده که به خاطر اینکه یه فضای کوچیکی درست شد شونست مثلا بره مثلا زندگیشو عوض کنه. بعد مثلا خب ما خانواده‌ای بودیم که خب از نظر مالی چیزی نداشت، هیچی نداشتیم واقعا، ولی خب همین که این صدای بود، مثلا مامان و بابام خب تحصیل کردن و ما میگفتن که مثلا چیزه، خب این باعث شد من برم دنباله. بعد مثلا من رفتم شریف، خب مثلا شریف واقعا هیچی نیست. شریف مثلا آجوراش همون آجورای دانشگاه مثلا فلانه، استاداش هم حالا خودش نمیدونم مثلا چیان، ولی خب چیزاش هم تجهیزاتش هم همینه، واقعا چیز کلاساش هم همونه، تختهاش هم همونه.
چیزی که از یک محیطیه که آدما میان، دو تا آدم از خودشون باهوشتر میبینن، دو تا آدم از خودشون پرکارتر میبینن، دو تا آدم میبینن این کار جدیده و این انوایرنمنت خیلی مهمه. برای همین این پادکست‌ها، این من به همه میگم تو این دنیای مجازی و فلان که حالا کلی چیز نگاتیو داره و اینا کاری ندارم، کلی کامیونیتی های خوب وجود داره مثل این پادکست ها. شما خودتون رو مثلا توی یه مثلا روستای دور افتاده فلانی یهو میتونین خودتون رو بندازین وسط 4 تا مثلا دانشجوی MIT و مثلا فلان، یا بندازین خودتون رو وسط 4 تا مثلا آدم سیلیکون ولی. دیگه این مرزه وجود نداره و واقعا ظلم اگه این کار نکنه. یعنی اصلا خیلی منم آرگومنتم همینه دیگه. الان تو دوره زمانی هستیم که تقصیر خودته، میدونی نکردی تقصیر خودته. تو واقعا من بعضی موقع باورم نمیشه. آره دیگه. من واقعا بعضی موقع باورم نمیشه. یعنی مثلا چیزایی که ویدیوهایی که تو یوتیوب داری میبینی یا حتی ویدیویی که قبل از اینکه به دنیا بیای داری میبینی، انگار وسط چیز نشسته کلاسای MIT. یعنی اونی که تو خودت نمیری کلاس MIT کورس ماشین لرنینگ یارو گذاشته با کیفیت صدای خوب با ویدیو 360، اگه خودت نمیری نگاه بکنی دیگه من نمیدونم به کی میخوای قربه بزنی. برو زمان اینایی که میرن میگن دانشگاه مثلا درجه 2 میرن این همه پول دارن. درجه 2 هم مثلا منظورم نیستش که دانشگاه بعد مثلا MIT و استنفورد این همه پول میدن میرن مدرک اونو میگیرن مثلا سالی چه 50 که 100 که تو آمریکا. اصلا چرا بهترین مال استنفوردش هست، چرا نمیری مال استنفورد شرکت کنی؟ فری هم هستش تو یوتیوب. بزن youtube.com بزن استنفورد ماشین لرنینگ روش کلیک کن، شو 5 ثانیه. و استنفورد استارتاپ اسکول هم کلاس داره حتی. آره اون خیلی هم اکچولی کورس خیلی خوبی. اون یه ها تو استارتاپ من به همه میگم یکی از بهترین. حالا نه تنها استاد استنفورد اونو میاد درس میده که کسایی میان درس میدن که همه خودشون تو اون کار بهترین کسبن. اون کسایی کورس خیلی عجیبیه، مثلا چون بن هورویتز میاد، سم آلتمن میاد، اینا اصلا آره یه چیز مثلا 20 سال پیش این حتی در اختیار مثلا اون کسی که توی هاروارد هم بوده نبوده، حالا مثلا این شده در اختیار همه. آره حالا راجع به چیزم خیلی ما نمیدونم چقدر راجع به این تورنتو و آمریکا و اینا مثلا. آره تو چی شد؟ تو قبل از اینکه بیای تورنتو چیز بودی؟ بیریا بودی؟ من خیلی اولا که من خیلی موو می‌کنم. یه چیزی که راجع به قضیه موو برای تو ذهن من اونقدی چیز نیست. آره منم مثل بعد یا خوبشو کار ندارم. من مثلا من 4 ماه مکزیکم. من داستان تورنتو اومدنم واقعا اگه بگم که مردم فکر می‌کنن که من قاطی ام. من داستان تورنتو اومدنم اینطوری بود که من سیاتل بودم و واقعا از این شهر خیلی بدم میاد از همه نظر. حالا بیشتر هواش بود، بعد اون دارکی رو کسی که زندگی نکرده نمیفهمه که چیه. تا زندگی نکنی نمیفهمی. جایی که مایکروسافت باشه دارکه دیگه. اصلا دلیل داره که اینا همش دلیل داره که اینا با هم دیگه چیز شدن. تو آمازون هم تو کتاب جف بیزوس بود چرا سیاتل انتخاب کردن. اونجا چیز راه انداخته. حالا آره دیگه اینا مردم میگیره که اونا یه نیمه دیپرس میشن صبح تا شب کد میزنن. ببین کسی تا زندگی نکنه نمیفهم. من همیشه میگفتم هوای بارونی و ابری اینا خیلی باحال و میره قدم میزنیم، مثلا بارون چیه، مثلا تازه بارونش هم خیلی کمه. مشکلش تو طولانی مدته، مثلا یه ماه که 2 هفته که خورشید نمیبینی مثلا قشنگ میبینی قاطی کردی. بعد یکم فرقش با سرما. ببین تورنتو خیلی هوای سرد و وحشت. من خب نیویورک زندگی کردم، تقریبا میدونستم که والام یه فخ بهت بفروشم. هواتون چند الان؟ -6. من 23. حالا توضیح میدم الان تورنتو رو چجوری من انتخاب کردم. ببینید یه چیز سرما اول بگم. سرما با ابر، سرما وقتی خیلی سرده که حالا خیلی سرده این تورنتو، من به تورنتو هوای تورنتو خیلی بده ولی سیاتل و ونکوور مثلا البته تو رکورد تایم هم هست یا انقدر تا حالا سرد نبوده. یعنی من از موقعی که اینجام همش داره اخبار میاد که نمیدونم داره برف داره میاد به قراره ببندن خیابونا رو، قراره نمیدونم طوفان بشه، بوران بشه. الان من و تو 4 ساعت با هم فاصله داریم با هواپیما ولی 20 درجه اختلاف دمامونه. اینا ولی اینو بگم که هوای سرد شما مثلا امروز یخه، فردا یخه، مثلا 1 ماه یخ بندونه. هیچ وقت اینطوری نمیشه که بعد 1 ماه شما اصلا اوکی من میخوام خودم بکشم دیگه، من I'm done with this. خب شما زندگی دوباره بعد از روز 20 مثل روز 10 مثل روز 30 احساس کنید هوا سرد، من بعد احساس میکنم که من میخوام بجنگم با این هوای. خب مثلا حتی بعضیا میگن چیز خوبی هم هستش که هر چند وقتی با خودتون بزنید، ولی هوای ابری اینطوری نیست. هوای ابری بعد روز 10 میگم میخوام بجنگم، روز 11 میخوام بگم، روز 20 که مثلا میگم من حوصله ندارم، روز 30 که مثلا میگم من میخوام خودم بنزم از اینجا تموم شه این زندگی. خب تو مرور زمان اون انرژی چیزو ازت میگیره و واقعا چیز مثلا فیزیولوژیکالش مثلا چیز دیگه، مثلا ویتامین دی تو میاره پایین، مثلا خیلی چیز دیپرشن رو میبره بالا و از این حرفا.
حالا اینکه بحث سیاتل، من خلاصه سیاتل رو بارام بستم، داشتم میرفتم سفر، داشتم مثلا می‌خواستم من یه 2-3 هفته سفرهای نیمه کاری نیمه تفریحی بود تو سان فرانسیسکو، مثلا میتینگ و اینا داشتم. گفتم من این کار دفعه پیشم کردم، بارام بستم به یه مووینگ کمپانی، گفتم بیا این بارا رو بردار از اینجا. گفتم ام آوت و اصلا نمی‌دونستم کجا میخوام برم. گفتم در پایان این سفر تصمیم میگیرم. بعد نشستم یه کاغذ نوشتم. من زیادم موو کردم. ببین من نیوجرسی زندگی کردم اول که اومدم آمریکا، بعد رفتم سن دیگو، بعد رفتم سن هوزه که سیلیکون ولی بوده اصلا، بعد برگشتم الی، بعد رفتم اورنج کانتی، بعد رفتم سان فرانسیسکو مدت زیادی بودم، بعد رفتم نیویورک، بعد از نیویورک دوباره برگشتم سان فرانسیسکو، بعد رفتم سیاتل. خیلی موو کردم و برام هم چیزه، مثلا هر مووی با اینکه سختیاشو داره کلی هم چیز یاد میگیری. یه چیز مثلا ولی پارتنر نداری درسته؟ سینگلی؟ نه من آره خب یکی از دلیلش همینه، میدونی، یعنی مثلا منم تا جایی که شده سعی کردم خودمو سبک نگه دارم، چون میبینم، یعنی واقعا از سون از این که بری وارد یه رابطه‌ای و دیگه راجب خودت نباشه، راجب 2 نفر باشه، واقعا یکم دست و بالت. نه دیگه از اونجا بعد من حالا من راجب اونم اگه من وارد همچین رابطه‌ای بشم ترجیح میدم که مثلا یه خونه ثابت جا داشته باشم، ولی مثلا شاید 1-2 تا خونه مثلا کوچیکم جای دیگه داشته باشن که مثلا بتونی اونجا بری. بعد من نشستم با یه چند تا بچه‌ها یه کاغذ نوشتیم، گفتیم شهرهای نورث امریکا رو اومدیم نوشتیم توی همین دیتا دریون فلان، توی مثلا 10 تا شهر رو من نشستم. حالا الان نگاه می‌کنم کیا نومدزیستوریا. نه نومدم نبود. نه خب نومدزیست آمار خوبی از دیتا شهرها میده. گفتم که می‌خوام زندگی کنم اینا رو مثلا یه سال 2 سال کدوم نکست سیتی کجا زندگی کنم. بعد نشستم 7-8 تا فاکتورم در آوردم، هر فاکتور مثلا بین 0 تا 3 نمره دادم. خب مثلا برای هوا به تورنتو از 0 تا 3 دادم نیم، خب یعنی که خیلی خیلی بد. ولی مثلا به ونکوور و سیاتل دادم 0. حالا اینم دوره سابجکتیو، این نظرات منه. بعد اصلا تو اون لیست اصلا تورنتو نبود اولش. من شهرام بود سان فرانسیسکو، لس آنجلس، نیویورک، سیاتل، ونکوور، لاس وگاس، میامی، یه لیستی بود. حالا اینا خب تو آمریکا کسایی که زندگی می‌کنن تکس هم متفاوت، یعنی شما تو هر شهری که زندگی می‌کنید قوانین مالیاتی و کلا قوانین استارتاپ همه چی، یعنی یه جورایی انگار دارین از یه جهتی انگار دارین کشور عوض می‌کنین تو آمریکا که از ایالت می‌ریم ایالت دیگه، از یه نظراتی کوچیکی. نشستم اینا رو نوشتم. بعدی که بچه‌ها گفت تورنتو رو مثلا اضافه کنه، گفتم اوکی، چی میگن مالیات که نداره، یه شهر دیگه هم اضافه، یه ستون دیگه هم اضافه. بعد نشستم اعداد رو جمع کردم، دیدم تورنتو شد مثلا اولا. چرا شد اول؟ ببینید من فاکتورام یکی این بود که مثلا بتونم آدم سافت‌ور و ماشین لرنینگ خیلی خوب هایر کنم، خب که این شهر خیلی آدم داره، دانشگاهش خیلی داره اینا زیاد پرودوس میکنه و با قیمت ارزون. بعد اکانومی استارتاپش خیلی خوبه، به خاطر که مثلا چه میدونم یه ام ال انجینیر مثلا سینیر توی سیلیکون ولی خیلی راحت بین 500,000 تا 1 میلیون درآمدش، تو اینجا مثلا شاید بین 100 تا مثلا 250 تا باشه. یعنی یه چیز مثلا قشنگ 1/4 یا 1/3 اونجاست، مثلا توی لول‌های بالا بریم. بعد خب کلی سابسیدیای گاورمنت هست. بعد کلی صحبت کردن او مثلا حتی دانشگاه‌ها مثلا با ما صحبت کردن، گفتم مثلا چقدر علاقه‌مندن که بیان کار کنن. از این نظر دیدم خیلی خوبه برای استارتاپم، برای کارم. بعد خب کامیونیتی ایرانیش خیلی بزرگه و خیلی بزرگ شده. این مثلا برام جالب بود. خب بالاخره آدم میخواد آخرش با 4 نفر هنگات کنه، مثلا مهمونی بره، که البته تا الان که خب اینجا لاکداون و اون تیکش خیلی مشکلشن. بعدم که شهر بزرگ و مثلا سوشال و ایناست، برعکس مثلا خب نمیدونم خیلی کسایی که نبودن مثلا سیاتل یا سان فرانسیسکو شهرهای خیلی کوچیکی ان و از نظر سوشالی انرژیشون خیلی پایینه. خلاصه و یه چیز دیگه خوبی دیگه هم که برای من داشت این که مثلا خب نزدیک چند تا شهر دیگه، نه هم نزدیک مثلا مونترال، هم با نیویورک 1 ساعت فاصله است با هواپیما، هم مثلا با میامی 3 ساعته. بعد نتیجه گیری من این بود که این کارو کنم. گفتم که من توی جنوری میرم 2 تا خونه میگیرم، یکی تو تورنتو یکی تو میامی. میامی میشه مثلا رزیدنسیمو، اونجا هم خونه هم خیلی خب قیمتاش خیلی خونه خیلی بزرگ میتونیم بگیریم با قیمت نسبتا معقول کامپر مثلا تو سان فرانسیسکو، و هوای خیلی خوب داره. زمستونا اونجا هم، تابستونا هم تورنتو هم استارتاپ مثلا چیز میکنم. بعد اومدم تورنتو و اول که تست کوویدم مثبت شد و بعدم چیز شدم و یه مدتی که تو قرنطینه بودم. بعد دیدم مثلا انقدر سخته، نمیدونم تو این وسط این کووید موو کردم، مثلا از یه پایه میز و مثلا تخت گرفته
تا هر چی مثلا یه ماه طول میکشه فلان. گفتم مثلا اون داستان میامی و فعلا بذارمش روی هولد. خلاصه اینجا موندیم تو تورنتو. من خیلی سعی می‌کنم مثبت باشم و مثلا یه سال خوبی باشه. حالا بعدش هم ببینم چی میشه. خیلی هم چیز دیگه، همینجوری اومدم ببینم چی میشه. از اون طرف خب دیدم استارتاپ کامیونیتیش هم خیلی داره چیز میشه. حالا شما خیلی بیشتر خبر دارین. آره ببین خیلی این نومد لیست خیلی لیست جالبی بود که حالا شیر کردم موقعی که داشتیم صحبت می‌کردیم، داشتم همینجوری نشون میدادم همه چی رو نوشته، کاست اف لیوینگ رو نوشته، هزینه نوشته. فوق العاده کشور خیلی الان گرونی. الانم که دیدی واقعا خریدن خونه و حتی اجاره کردن اینا یه جورایی دیگه واقعا دور از دسترس شده برای خیلی از آدما. ببینید خیلی از چیز ارزون تره از مثلا سان فرانسیسکو یا نیویورک. آره. و حتی از ونکوور فکر میکنم. خب سان فرانسیسکو اینا که یه مقداری دیگه اصلا دیگه دارن از بین میره اون حالت قدیمیش، چون حالا دنیا هم یه مقدار گلوبال تر شده و اینا. حتی خود اینوستورها هم ترجیح میدن که اینوستمنت میکنن خیلی توی SF دیگه الان اینوست نکنن، به خاطر اینکه هم تالنته داره یکم پخش میشه، هم کاست، هم بیشتر هزینه اپریشن و همین کاستا رو دارن. تا اینکه مثلا الان خیلی از اینوستورای ما، تمام اینوستورهای آمریکایی هم ترجیح میدن چون ما تو کانادا بودیم مثلا رومون اینوست بکنن. آره راجع به تورنتو من خلاصه ببینید یه چیز خیلی مهمه که مثلا همه میگن و از آمریکا باشه رفتی کانادا چیکار کنی. ببین مثلا اگه بخوایم بین دو تا کشور انتخاب کنیم، یعنی آمریکا و کانادا، خب خیلی بدیهی آمریکا بهتر. مثلا ببین بهتر، حالا یکم کلمه چیزه، مثلا جی دی پیش خیلی بیشتر از 10x کانادا بزرگتر، جمعیتش بزرگتر، تعداد شهرهاش بزرگتر، آب و هوای متعادل. ولی شما هیچ وقت توی یک کشور که زندگی نمی‌کنید، توی یک شهر زندگی می‌کنید. خب بعد یه فرقی که اینجا وقتی حساب کتاب می‌کنیم وجود داره که تورنتو مثلا یه جوری مثل تهران مثلا برای کسایی که مثلا با ایران چیزن اینجا میمونه. خب اینجا همه مثلا بزرگترین شهره، چه از نظر اقتصادی، چه از نظر استارتاپی، چه از نظر دانشگاهی، چه از نظر مثلا نمیدونم موزیک، چه از نظر چه میدونم سوشالی، از همه نظره. خب ولی تو آمریکا اصلا اینطوری نیستش استراکچر. آمریکا خیلی دیسنترالایزه. مثلا سان فرانسیسکو بهترین شهر از نظر تکه، ولی از نظر مثلا فان و ایناش یه شهر خیلی خیلی معمولی رو به پایینه به نظر من. یا سیاتل مثلا، خب اگه بخواید جاب تکی مثلا بگیریم، خب جابای خیلی خوب داره، ولی به نظر من مثلا از نظر استارتاپی خیلی معمولی، از نظر سوشالی خیلی بده هواش. یعنی هیچ شهری نیستش که مثلا نیویورک، خب مثلا خیلی چیزا رو داره. نیویورک هم به نظر من از نظر استارتاپ‌های خیلی های تک اصلا خوب نیست، چون یه شهر شما رو میخوره. انقدر شهر خیلی استابلیش، همه چی شکل گرفته، شما جایی حالا انقدر توی راه و نمیدونم شلوغی و فلان که اصلا دیگه آخر روز حوصله‌ای که بخوام به استارتاپ و کریتیویتی اینا کار کنم. من یه سال نیویورک زندگی کردم، احساس کردم بستم. منم یه سال زندگی کردم اونجا و واقعا از صبح که خواب پا میشدی این سرتو میبردی بالا، همچی میدی همه دارن تون راه میرن اینور. من استرس که من باید برم یه کاری بکنم، بود دوریم یه جایی کاری باید بکنیم. بعد اصلا اون آدمایی که تون وسط راه میرن کاری نیستن، مثلا وال استریت. آره اونایی که کارن رو تو مثلا خونه‌ش اونور چیز مثلا دارن از اون دور، یعنی آره اون پول دارم گشتن اینجوری رفتن از اون وسط. ولی یه نکته که هست کوچر، همیشه میگن مرغ همسایه قازه. یعنی مثلا ماهایی که کاناداییم همه دنبال آمریکا رفتنیم، خیلی هم الان از آمریکایی‌ها به خاطر شرایط و اینا خیلی دنبال اومدن کانادا و اینا. خب ولی نکتهش اینطوری که باز بری بیای حرف آخر امریکا میزنه. برای کسایی که تو کانادا هم هستن سکوی پرتو واسه امریکاست. یعنی حتی ما الان هم که اینجا استارتاپ زدیم ریز میکنیم و اینا حرف من نیست. این مثلا من الان دیگه توی کامیونیتی استارتاپ ها مثلا این اینوستورای خودمون و اینا رو میبینم، آخرش تو برای سریز حالا ای تام تورنتو بودی به غیر شاپیفای که شاپیفای هم عملا امریکاست، به غیر اینا یعنی شاپیفای اینجاست، هدکوارترش تورنتوه و دقیقاً همین، ولی باز مارکت اونوره. خب باز مارکت امریکاست. آره و باز تو سری بیو سید باز میخوره بری به آمریکا، یعنی باز باید بری تو مارکت اونور اکسپند بکنی. ببین آره یعنی خب همین این که مثلا برای یادم مثل من این که کجا باشم خیلی کانسپت خیلی چیزه. من حالا راجع به این خیلی زیاد صحبت می‌کنم الان دنیا ریموت شده داریم، یعنی صحبت خیلی ریسنتلی مثلا ریسنتلی داریم. اصلا من همیشه به نظر من داشت ریموت میشد. آره، خب همیشهش اتفاق میافتاد. کووید کم اکسلریتش کرد. قبل کووید هم داشتیم ما همین مسیر رو میرفتیم. ببینیم برای یه نفری مثلا من سیتیزن آمریکا هم، سیتیزن ایرانم، کانادا هم هیچ چیز، ولی اینجا الان یه جا ببین نکتهش اینه که من میخوام چیکار کنم. به قول شما میگین سریز بی و سی شور، اونا همش سیلیکون ولی هستن. تو آمریکا هم همون یه تیکه 10 مایل در 10 مایل همه تا اولا که اونا رو با زوم دارم چیز میکنم. بعد من هر وقت مثلا چیز شد، مثلا خواستم 2 هفته مثلا من سیلیکون ولی خیلی نتورک بزرگی دارم، خیلی با آدم‌ها اونجا کانکتدم. هر وقت چیز شد مثلا پرواز میکنم. من خونه دارم، من هنوز سان فرانسیسکو خونم اونجاست، خونه خودم.
پرواز میکنم میرم 2 هفته اونجا اون کارا میکنم برمیگردم. اینجا دارم الان فلان آدم رکروت میکنم، اینجا رکروت میکنم. مارکت به قول شما پول بیشترش اونجاست، شور اینجا هم هست. و خب مثلا خب همین شاپیفای هم نشون داد که خب خیلی در اینو نشون میدن دیگه. یعنی شما باید این آربیتراژ رو استفاده کنین، مثلا تو اینجا آدم هایر کنین، اونجا بفروشین، اونجا پول ریز کنین، بعد همه جای دنیا باید بفروشین. و استارتاپ به استارتاپ هم خیلی فرق میکنه، یعنی بسته به اینکه تو چه مثلا چیزی هستین. و ضمن اینکه ما خیلی اعتقاد به چیز داریم. من که خیلی اعتقاد دارم که هیچ آفیسی ما هیچ جای دنیا نمیخوایم داشته، همه چی ریموت و همه چی روی نظرت راجع به این داو چیه؟ این دیسنترال اورگانایزیشن ها، دیسنترال اتونوموس اورگانایزیشن. ببین این داو خیلی، من خب خیلی تو کریپتو بودم مثلا. یه توضیح ریز بهمون بده اول داو چیه برای کسی که اولین بار داره ترمشو میشنوه. داو هست دیسنترال اتونوموس. ببین اول یه چیز خیلی کلی بخوام بگم، بیت کوین چی بود؟ بیت کوین اومد گفتش که شما یه سیستم، خیلی بخوام تو 30 ثانیه توضیح بدم، بیت کوین ایده اینه که شما مثلا اولش که با سنگ پول، مثلا سنگ میدادیم به هم که ارزش، اول که معادله کالا با کالا بود، موز و سیب زمینی و اینا به هم. بعد گفتن که یه سری سنگای قیمتی رو بدیم، بعد شد طلا و بعد که شد طلا، بعد گفتن که این طلا رو که نمیخواین حمل و نقل کنیم، یعنی یه کاغذ به شما میدم، اسمش چیه، یه اسم میده IAU یه هم چیزی، یه اسمی داره، یه کاغذه که من به شما طلا تو میدی توی جای بزنم بانک، کلمه بانک رو اختراع کردم، میذاری اون بانک به شما این کاغذ میده که شما اینقدر طلا یا مثلا سیلور یا مس فلان دارین تو اکانت، به ازاش شما میدین با این کاغذ رو اونجا رد و بدل کنید که هم امن‌تر هم راحت‌تر، مثلا IOU اگه کلمه‌اش اشتباه. خلاصه و این بعد تبدیل شد به پول. خب تبدیل شد به پولی که ما استفاده میکنیم که پشتوانش طلا بود. بعداً در یه زمانی، حالا خیلی بیشتر مردم مثلا نمیدونن که این طلاه و این فلزا حذف شدن به عنوان پشتوانه و شد فیات مانی. این چیزی که ما داریم الان فیاته که دلار آمریکا در حقیقت هیچی پشتش نیست به غیر از این تراستی که وجود داره به دولت آمریکا فلان. این شد. خب بعدن اومدن آره این حالا یه چیزی مثلا سرچ کنیم، IOU عملاً میشه IOU، یعنی بهت بدهکارم. آره به اون طلایی که میزنن یه کاغذ به شما میده که نشون بده که شما این کار امضا میکنه که این طلا مال شماست. این کاغذ شما میتونید اونور رد و بدل کنید. خلاصه بعدن شد فیات این پولی که الان تو همه کشورها هستن، دلار میدین $10 شما اعتماد به سیستم. نکته اینه که در حقیقت حالا این سیستم چه مشکلاتی داره؟ 2 تا مشکل داره. یه مشکل اینه که یه بانک مرکزی داره، خب یه سری بانک داره، 2 تا لیر انتیتی داره. این 2 تا لیر اون پول رو دارن کنترل میکنن. شما صاحب این پول نیستید. خب اولا که اون بانک مرکزی هر وقت دلش بخواد مثلا میتونه بیاد تعداد این پول رو زیاد و کم کنه، معمولا زیاد، هیچ وقت دیده نشده کم کنن، و ارزش پول شما رو بیاره پایین. یعنی شما نشستین تو خونتون مثلا الان $10 دارین، موزم دونه $1 میتونین با اون $10 10 تا موز بخرین، فردا میان مثلا تعداد پول 2 برابر میکنن، شما میتونین 5 تا موز بخرین. خب یعنی شما یه شبه بدون که هیچ خلافی کرده باشین تعداد موزی که میتونین بخرین از 10 شد 5. خب این که مشکل اولشه که شما کنترل ندارین روی این پوله و حرفی برای گفتن ندارین تو کنترل این. خب اون یکی اون بالا نشسته داره، بهش میگن فدرال رزرو یا سنترال بانک، همه کشورها هم داره. یه مشکل اول اینه. یه مشکل دوم اینه که اون بانک دوم که کامرشال بانک، نمیدونم بانک آف امریکا، نمیدونم اینجا چیه، اسکوشیا یا چیزی اینجا دارین، یا بانک ملی ایران یا بانک ملت یا صادرات یا هر چی که دارین، اون پول تو حساب اونه در حقیقت. خب شما که پولای کش که دستتون نمیگیرین اینور بابا، فردا به هر دلیل اون بانک بگه که من شما پول دست من ندارین، تمام شما هیچ حق ندارید. خب پول دست شما نیستش، پول شما یه اعتماد به اون بانک دارید و خب شما میگه این اعتماد من تا حالا کسی بانک ندیدم پولم بخوره، ولی خب تو تاریخ اتفاق افتاده. همونطور که بارها شده مثلا بانک‌ها به دلایل مختلف مثلا که حکومتی از کسی خوشش نمیاد، به یه هر دلیلی یارو گشتنش کنار، خب و پولشو کشیدن بالا و شده بانک ورشکست شده. خلاصه این مشکل همیشه بود و همیشه بشر دنبال یه چیزی بود به نام دیسنترالایزد مانی، دیسنترالایزد کش، که بتونه اینا رو ریپلیس کنه. یعنی ما سیستم تراستلس داشته باشیم، سیستم که شما احتیاج به اون 2 تا بانک‌ها، من راجع به این 2 تا 3 تا لایو توی اینستاگرام هست، هر کی میخواد تو بره گوش کنه، ولی خلاصه‌شو میگم که خیلی دنبال این بودن و تکنیکلی این قابل انجام نبودش. تکنیک یعنی این که میگم ریاضیش
اصلا فکر می‌کردن این شدنی نیست. حالا مثل این بحث همین لانجویتی و ایجینگ و اینا که الان فکر می‌کنن اصلا میگن امکانش نیستش، به خاطر یه باگی بود تو سیستم به نام دابل اسپندینگ، یه هکی بود که میگفتن اینو هیچ کی نمی‌تونه حلش کنه. خلاصه سال 2008 یه آقای به نام مستعار ساتوشی اومد یه پیپری داد و ادعا کرد که این مسئله رو حل کرده و اولش همه گفتن این داره چرت میگه، مثلا اسم مستعار، مثلا این مثلا کسایی که تو این پروژه کار میکنن مثلا کلی یارو استاد مثلا تیم MIT استنفورد فلان، این یکی اومده گفته من حل، که البته خب الان یعنی تقریبا حد زده میشه که این یکی از همونا بوده که اینو نوشت، ولی به شکل مثلا جدا و مستعار رفته نوشته. الان اون داستان این یارو کامپیوتر پروگرامر استرالیایی که قرار بود به دادگاه بکشه، اون مالی که کلاهبرداره. آخه اون که خیلی، اون که کسایی که مثلا تو این کارن مثلا خیلی تابلو کلاهبرداره، مثلا چه میدونم، مثلا مثل این آقای هستش که ریشاشو شبیه مسی میکنه تو ایران، میره میگه من مسی ام. خب مثل اینکه مثلا قبول کنیم که اون مسیه. خب مثلا کسی که تو با 2 تا فوتبال دیده باشه یه توپ بدن رو پایین میفهمه که این اصلا نه. خب ولی کانسپت این بود، ولی کانسپت این نبود که ادعا که کرده، ولی کانسپت بود که اگه ادعای ولید باشه و مثلا قرار باشه اون داستان ارسیه رو بخوان برن پیگیری بکنن، باید به دادگاه کشیده بشه و اون موقع که به دادگاه کشیده بشه مشخص میشه. یه همچین آرگومنتی بود. نمیدونم داستان دادگاه چی شد. چیز نمی‌کنم چون انقدر آدم پرتیه به نظر من که اصلا، یعنی مثلا بعید میدونم اون بتونه از روم پیپر بیت کوین بتونه بخونه. ولی بذار یه سوال ازت بپرسم کوچیار. ببین به خاطر اینکه من اول از همه به نظر من اونقدری که از بیت کوین و کریپتوکارنسی و اینا صحبت میشه، از این آندرلاین تکنولوژی که بلاک چین هست صحبت نمیشه. یعنی به نظر من تا فهم بلاک چین کامل نباشه، فهم اونا اصلا مهم نیست. یعنی اونا فعلا در حال حاضر یه یوتیلیتی هم به نظر من، مثلا بیت کوین و کریپتوکارنسی و بقیه چیزا. ولی یه سوالی که ازت دارم و الانم آرگومنتی که الان داری میبینی تو دنیای تک خیلی داره انجام میشه، اینه که اتفاقا همه تلاش و اینا برای این بود که بخواد یه حالت دیسنترالایز اتفاق بیفته، یه حالت غیر متمرکز اتفاق بیفته، نه فقط از لحاظ مالی و پول و اینا، حتی از لحاظ قدرت، حتی از لحاظ اتونومس بودن، حتی از هر لحاظی. و الان یه آرگومنتی که وجود داره اینه که حالا با وجود اومدن بایننس و نمیدونم کوین، نمیدونم مثلا کوین اسکوئر و نمیدونم این جور جاها، این اتفاقا داره بیشتر به سمت سنترالایز شدن میره. یعنی باز حتی کانسپت وب 3 هم اگر مثلا فیسبوک یا دنیای مثلا اون حالتو بخواد بگیره برای خودش، یعنی تکنولوژی پرایوت بیاره، برای تو یه لیری از سرویس رو میخواد. یعنی الان کریپتو شده مثلا بایننس، منبع مثال مثلا دارم میگم، یعنی خیلی داره بیشتر به سمت یوزرها به یه سمتی میرن برای استفاده راحتی. میدونی الان کسی نمیره هاردور والت استفاده کنه، همه اومدن روی سرویس های مثلا سافت مثلا دارن از این جور چیزا استفاده میکنن و این خیلی داره اتفاقا دوباره بیشتر داره میره به سمت تمرکز. به یه سری چیزا نمیشه. اولا که بحث سنترالیزیشن دیسنترالیزیشن اصلا نربط به بیت کوین. از ابتدای بشریت انسان‌ها دنبال دیسنترالیزیشن بودن. مثلا دموکراسی مثلا یه دیسنترالیزیشنه. دموکراسی اینه که خب به جای که یه نفر اون بالا تصمیم بگیره، رأی پخش کنیم بین همه که قدرت پخش بشه. و همیشه هم هر وقت شما دیسنترالایز می‌کنین خیلی چیز بدیهی، یه سری آدم دنبال قدرتن، یه سری آدم باهوش‌ترن، یه سری آدم مثلا زورشون زیادتره، یه سری آدم طمع‌کارتر، تلاش می‌کنن سیستم رو سنترالایز کنن و بعضی وقتا موفق میشن. مثل اینکه وب قرار بود خیلی سیستم رو دیسنترالایز کنه و الان می‌بینیم مثلا فیسبوک و گوگل و آمازون و اینا کلا سنترالایزیشن دنیا رو شاید بردن بالا. anyway اینم تو کریپتو هم همین اتفاقا ممکنه بیفته، ولی چیزی که هست اون اینفراستراکچر خیلی دیسنترالایز شده. یعنی اونی که ببینید در کور پول تو سیستم بانکی در حقیقت یه دیتابیسه، خب یه لجره که نوشته مثلا سهیل جلوی اسم شما نوشته مثلا شما $30 پول داری، جلوی اسم من نوشته مثلا $15، جلوی اسم مثلا یه محمد آقای مثلا $60، جلوی اسم یه مثلا خانم مثلا X $12. خب و وقتی که مثلا من $15 دارم، مثلا شما $20 دارین، من یه دونه مثلا موز رو به شما میشم $1، جلوی اسم من خط میزنه 15 میکنه 16، جلوی اسم شما رو خط میزنه 20 تون میکنه 19. همینه. خب یعنی پول همینه، یک دیتابیسه که داره آپدیت میشه بعد هر ترانزکشن. که مشکل دابل اسپندینگ هم که گفتی فکر میکنم تو زمان فعلی تو این حالت اتفاق میفته که من کجا بفهمم تا این زمانی که پولاتو کم کردم به اون رسیدم این پول کجا داره وارد میشه. آره، این پول الان کجاست؟ این وسط تایم استمپ نمیشه زد. تایم استمپ نمیشه. من دابل اسپندینگ همینه که مثلا من مثلا $10 دارم، خب مثلا فرض کن یه دونه مثلا لیوانم هست $10، خب من میتونم آنلاین برم تو 50 تا مغازه همزمان این لیوانه رو بخرم، خب
و 50 تا رو بگیرم و اینا همشون فکر کنن تو حساب من پول. حالا یکم از این پیچیده‌تره ولی تقریبا همینه. خب یعنی من یهو با یه پول کلش رو برم خرج 50 بار همزمان خرج کنم پول رو. خب به خاطر این یه چیز خیلی فلسفی دیگه این مشکل حل کرد با بلاک چین. anyway اون اینفراستراکچر فایننس رو به شکلی دیسنترالایز کرد. بعد حالا داو رو گفتین، بعد این تیم مثلا چیز ویتالیکو که ویتالیک هم از همین یونیورسیتی آف واترلو شروع کرده. نه خیلی جالبه که کامپیوتر ساینس جدید چقدر از این کانادا و شرق کانادا شروع شد. اینا اومدن شروع کردن و گفت آره توی اتاوا بوده. ویتالیک مال یونیورسیتی آف واترلو بوده. آره واترلو. ببینین بعد اینا اومدن گفتن که اوکی اگه سیستم پولی رو میشه کرد با بیت کوین با دیسنترالایز، چرا همه سیستما رو نکنیم؟ هر کانترکتی، هر به اصطلاح منیجمنتی، هر کانترکتی، هر سیستم رو اینجوریش کنیم. و اومدن چیزی نام اسمارت کانترکت دادن و که شما هر اپی که شما مثلا می‌تونید کل فیسبوک و کل توییتر رو مدل دیسنترالایز بدون که به جای که اون دیتابیس دست یه نفر باشه، دیتابیس توسط کامیونیتی باشه. بعد این داو اومدن به اصطلاح یه چیزایی دادن به نام دیسنترالایز اتونوموس اورگانایزیشن، یه چیز بین کمپانیه و مثلا تراست که آدما شما پولاتون رو مثلا چه میدونم شما فرض کن مردم یه شهری میخواین مثلا شهرتون رو مثلا چیز کنین، مثلا تمیز کنین، خب مثلا آشغالاشو میخواین جمع کنین، بعد میان پول میذارین، یه اسمارت کانترکت تعریف میکنین که میگیم مثلا هر کی $10 بده، مثلا اگه چه میدونم $1,000,000 جمع شد، مثلا 100,000 نفر $10 دادن، این 1,000,000 که جمع شد، در لحظه‌ای که این جمع شد این قرارداد اجرا شده و از این بعد این 1,000,000 منتقل میشه فلان. اینا همون کانترکت ها رو مثلا چیز میکنین، ساین میکنین، میذارین رو بلاک چین، اینو میدیم به یه نفر دیگه که میاد برام شهر رو تمیز کنه. به شکلی یه وسیله است که مثلا بیاین پولاتون رو یه جا جمع کنیم و یه جوری هم رگولیشنش هم میتونین کد کنین و این بعدتون میاد مثلا یه کار رو انجام میده. که حالا آره یه چیزی بود که اوایلش هم که اولین دعایی که نوشته شد هک شد و سر همین اصلا ایتریوم 2 شاخه شد و خیلی دعوا بود سر این. بعد این چیزا اومدن، خیلی داستان کریپتو مثل تمام اختراعات دیگه پستی بلندی‌های زیادی داشته و یه زمانی این ICO اومدن که به مدل شبیه که مثل استارتاپ بودن ICO، بعد اونا خیلی هات شدن، بعد اومدن جلوشون رو گرفتن به خاطر که تقلب و کلاهبرداری اینا خیلی زیاد شد. الان رسیدیم به اینجا. من همیشه میگم من به نظرم این بلاک چین و ببینید این که میگید چرا کریپتو مثلا فوکس میشه، چرا بلاک چین تکنولوژی فوکس نمیشه، این یه آرگومنتی بوده که من خیلی شنیدم. ببینید بلاک چین در کورش این سیستم اینسنتیو هست، این سیستم توکنه یا کوینه هست، نمیشه اینو از اون جدا کرد. خب یعنی یک چیز مالی اون وسط، هر سیستمی احتیاج به اینسنتیو داره. خب و این اینسنتیو حالا شما میخواین این کوین، توکن، مانی، هر چی باید وجود داشته باشه. بعد خب وقتی وجود دارن، خب وقتی مردم میبینن این سیستم، اگه فکر کنم این سیستم داره بزرگ میشه، وقتی این سیستم بزرگ میشه حجم کل سیستم بزرگ میشه، وقتی حجم کل سیستم میره بالا، اون توکن اون سیستم، ارزش اون سیستم میره بالا. مثل اینکه شما اگه کشور جدید الان تأسیس کنین و مثلا مردم ببینن این کشورتون خیلی کشور باحالیه، مثلا چه میدونم جاذبه‌های توریستی داره، تکنولوژیش خیلی خفنه فلان، پول اون کشور شروع می‌کنه به رشد کردن به صورت خیلی زیاد. بیت کوین و کریپتو مثلا ایتریوم تو مثل کشور روی فضا، من میگم چه کشور رو آسمونا بهش نگاه کنید. اینا خب اگه فکر کنین که داره بزرگ میشه، ارزش این پوله بره بالا. خب obviously مردمی هم که تو دنیا مثلا اسیر اینفلیشنن و اسیر مثلا مشکلات مالی دارن و اینا، یه جوری به این چی میگن حلق‌آویز شدن که خودشون رو نجات بدن و خب خیلی هم چیز شدن، خیلی ها مثلا خیلی حالت غیرتی و مثلا چیز شدن که نه مثلا پورتفولیو تو با ما شیر میکنی چند درصد چی داری حالا از استاک کریپتو؟ من خیلی پابلیک این چیزا، ببین دقیقش یکم واقعا خب من امروز میدونین که چه خبره. امروز مثلا فیسبوک 25% دراپ کرده که خب من یکی از بزرگترین من دیروز داشتم به فروختن فکر می‌کردم، در آخر 26% پایینه. ببین پورتفولیوی من تو آپشن داشتی از فیسبوک؟ من خب به ما استاک میدادن، RSU میدادن. آره من
مثلا بود دیگه یه مقدار الان مثلا داریش هنوز از این 26 تا. البته آره. ببین این یه بت، ببین وقتی کمپانی پابلیکه، ببین خب الان فیسبوک دوباره داره بت میکنه، داره روی دنیای دیگه و من نمیدونم اینا داستان واقعا هدلاینیه. به هر حال الان دارن پول برن میکنن، الان کلی پول دارن میخوان برن بکنن تا برن یه پلتفرم جدید دوباره خلق بکنن. ولی چون کمپانی پابلیکه، ایلان ماسک هم سیاست این بار میخواست کمپانی رو پرایوت کنه، چون سخته کوارترلی بخوای تو آپدیت بدی که من دارم پروفیتبلم، وقتی تو نیاز داری 3-4 سال کار بکنی تا یه پروداکتی رو بدی بیرون، میدونی. و الان من فکر کنم فیسبوک، ببین به هر حال انقدر این مارک زاکربرگ نچسبه کلا و واقعا از نظر سوشیال IQ سوشیالی کامیونیکیشنش خیلی پایینه واقعا، یعنی نه که پایینه به عنوان معنی بدا، ولی من خیلی باش حال میکنم. یعنی این فاز، اینی که این کاری که الان داره میکنه و عاشق این بت بولد، به این بولدی هم که داره این کارو میکنه، برای من خیلی ریسپکت داره، میدونی. و به نظر من it is a future too. یعنی من خودم واقعا خیلی دور از ذهن نمیبینم که تا چند وقت دیگه واقعا با یه سری هدست و اینا نشسته باشی داری کار میکنی و اصلا نیازی هم نداری واقعا اونجوری مسافرت بکنی. و واقعا هم خیلی حالا از اون همون انقدری که دارک به نظر میرسه و ترسناک، ولی it makes sense و این اتفاق خواهد افتاد. و یکی از آرگومنت ها بودنش منظورم ببینید راجع متاورس کلمه‌ای که خب یک کلمه‌ای که یهو مثلا مدش کردن اینا، مثلا همون AR VR. ببینید چند تا چیز من دارم. یکی این که اگه آینده اونه، به نظر من آینده اونه، ما اون عینک‌ها خواهد خیلی وقت میدونیم خواهد اومد. آره خیلی وقته. بعد فیسبوک هم که خب 2014 مثلا اکوزیشن آکیولس 2.4 بیلیون خرید و زاکربرگ من میدونم پرسونالی خیلی تو این ماجراست، یعنی it's not a فیلم نیستش، خب he's really into this خب و فکر میکنه که میخواد آینده این که بتونن دلیور کنن یا نه. من خیلی تو دوستای خودم خیلی داشتم که مثلا الان هایرشون کردن که روی این پروژه کار، خیلی آدم‌ها میشناسن در روی کار. اصلا یه چیزای خیلی عجیب غریبی هم فیسبوک داره روی کار. خیلی کمپانی دارن اکوار میکنن بک تو بک. الان خیلی وقت من با آدمای داخل فیسبوک خیلی صحبت کردم که دارن کارهای خیلی عجیب غریبی روی این میکنن. این که بتونن دلیور کنن یا نه it's extremely unknown. خب و اصلا اینجوری نیست، چون ببین فیسبوک کمپانیه که ترک رکوردش مشخصه، یه سری کارا رو خیلی خوب انجام داده، یه سری کارا رو خوب انجام نمیده. خب این که این ولی الان میشه به نظرت به حالا جنبه وی سی نداره الان، یعنی به هر حال یه سری استارتاپ کوچیکو اکوار کرده که شاید هم توی خیلی توی دی تو دیشون انگولکشون نکنه، یعنی it's not a Facebook team that is building it، میدونی. ببین خب آره این بوده ولی به اون سادگی نیست، یعنی مثلا پروژکت های یه پروژه هم نیست، چند تا پروژه جدا از همه ایندیپندنت احتمالاً. آره پروژه زیاده. یه چیز اول این که این قراره کی دلیور بشه، خب خیلی هم میگن خیلی فاصله مونده و به استاک نمیرسه و استاک فیسبوک بعد قبلش سولوشن پیدا کنه. من میدونم که تو چی دارن کار میکنن، ولی این وی آر توی مثلا کار یه سال. ببین الان من خیلی حرفا خیلی راجع به وی آر من چیزی میدم که نباید صحبت کنم، خب هم از فیسبوک هم از کمپانی‌های دیگه سیلیکون ولی. خب صورتتو شطرنجی می‌کنیم، صدات هم یکم عوض می‌کنیم. آره من حتی از داخل کمپانی‌های دیگه هم یه سری خبرایی دارم که نمیتونم مثلا شیر کنم، ولی به طور خیلی کلی و اگریگیت بگم که وی آر داره روی تمام این کمپانی بزرگا دارن روش کار میکنن با سرعت خیلی زیاد و با حالا یکی دو تاشون خیلی بیشتر، یکی دو تاشون کمتر، ولی it's a huge bet. خب بعد این یه بحث انجینیرینگه، مثل دقیقاً بلاک چین هم همینطوریه. ببینید این کلاهه خب اگه قراره مس اداپت بشه، اولا که باید وزنش بیاد پایین. خب بعد الان نیست اون تکنولوژی که این همه مثلا دوربین و سنسور و فلان و با وزن پایین‌تر. بعد این مثلا چیزای تکنیکال داره، فاصله دوربین تا اینجا باید یه حدی باشه، اینم تا یه حدی کوچیک‌ترش. الان نداریم اون تکنولوژی. خب بعد مثلا حجم اون مثلا جی پی یو و پروسسوری که بعد تو این بسازن که بتونه رندر کنه با اون سرعت بالایی که بتونه مثلا شما سرگیچه نگیرین، بتونه ریل تایم رندر کنه، قیمت اونو با اون کامراهایی که مثلا اینقدر کوچیکه و مثلا 8 تا نمیدونم کامera، من تخصصم این نیستش ولی صحبت کردم زیاد با آدمایی که کار من مطمئنم دلیل این که اپل آخر مووش رو خیلی سریع انجام داد به چیپای M1 و اینا، به خاطر اینکه چیپ M1 عملا چیپای موبایل بود، یعنی از آیفون یاد گرفتن. احتمالاً سر حتما همین هدست ها خواهد بود. خیلی کارا داره میشه، خیلی کارا میشه، ولی نکته اینه که این امروز که من با شما دارم صحبت میکنم اینا رو بخوان اون کامراها رو اون سنسورها رو اسمبل کنن یه چیزی بشه که مثلا واقعا چه سبکی باشه، بزنین رو چشتون سرگیچه نگیرین و بزنین فلان، نداریم هم چیزی. خب من میدونم که یکی دو تاش هست الان تو دنیا، خب پابلیک نیستا، یعنی تو لب
منم دست بهشون نزدم تا حالا، من شنیدم از کسایی که دست دادن، شنیدم که یکی دوتاش هست، ولی مثلا اون یکی دوتا رو امروز حساب میکنن، مثلا میگن 20k at least، یعنی بکشه خودشو کمپانی مثلا اینو ماس پروداکت کنه 20k کاستش خواهد بود. خب که هیچکی نمیره 20k بخره، اینو بعد مثلا حداقل بکشونش بریم به 1000 تا 2000، به اضافه اینکه هنوزم تکنولوژی دقیقاً نیستش. خلاصه این کار داره هنوز. خب حالا ممکنه مثلا یه سال 2 سال دیگه ورژنش بیاد، بعد اصلا بحث گو تو مارکتش خیلی کار سختیه، به خاطری که ببینید زمانی که این آیفون اومد مثلا کسی $1000 نمیداد به این استیو جابز رفتش به این کریرها گفتش که بیان اینو بدین به مشتری‌ها، سابسیدایزش کنین، نمیدونم فلان، کلی کارهای کریتیو کردش تو مارکتینگ. الان دوباره شما بگین $1000 پول اینو دادین، خب بیاین فرض کن که اون از 20000 بیارن به 1000 یا $2000. خب یه دیوایس دیگه، 2 تا دیوایس از من بخرین و این دیوایس دومی هم بیرون هم نمیتونین ببرین، با سیم بعد وصل شه، مثلا هیچکی نمیخره. خیلی‌ها میگن که اینو برای کورپوریت‌ها به شکل چیز خواهند بود، مثلا چه میدونم هر استارتاپی 2 تا 3 تا بخره، 2 تا 3 تا مثلا 10k 20k بده، تا یه زمانی همچین استراتژیایی داره فکر میشه، خیلی کار داره. من میدونم یکی دو تا از این کمپانی‌ها خیلی رفتن جلو. خب فیسبوک که خیلی پابلیک داره بازی میکنه، بقیه خب پشت صحنه تر دارن، بعضیا نیمه پشت صحنه، بعضیا کاملا سیکرت پروژهشون. ولی خیلی جالبه، یعنی بعد از انگار یه موو هماهنگ شده بود وقتی که متاورس اتفاق افتاد یا فیسبوک اون رینیمو اعلام کرد، یهو مثلا همه کمپانی‌ها رو کردن که ما هم داریم این کارو میکنیم. یعنی فکر کنم یه حالت، یعنی میدونی یه هماهنگی احساس کردم توش بود. یعنی تو فکر نمی، چون این پروژه سنگینه، یعنی من بعد از اینکه مثلا فیسبوک اون اعلام کرد، همینو میگم وقتی تو پروژه رو نگاه می‌کنی، آفرین همینو میخوام بگم، یه پروژه انقدر بزرگی که داری، مثلا من یه سری رندرینگ داشتم نگاه می‌کردم، یارو تو توکیو داره 3D میچرخه، من اینجوری بودم که اینو کم تو 5 سال گذشته پشتش، چه جوری الان همه با هم اناونس کردین. فیسبوک سال 2014 آکیولس خرید، سالهایی که زاکربرگ فوکسش، بقیه کمپانی‌ها من انقدر انجینیر میشناسم که دارن روی خب چیزی که پابلیکه، مثلا مایکروسافت اون هولولنزش و اینا خیلی هم پروژه خوبیه. چند تا چیز وجود داره، یکی این که تکنولوژی داره کم کم میرسه و خب همه میدن مارکت بزرگیه. دو هم یه چیز سینیکالی که هستش اینه که یه مقداری ببینید الان کیا در این کمپانیا، تیم کوک داره ران میکنه، زاکربرگ، بعد خب آمازون که اون اندی جسیه که و مایکروسافت چیز ساتیاس و اون یکی دیگه کی بودش، گوگل هم چیزه ساندر پاچر سونداره. هر 5 تا اینا، حالا زاکربرگ فاوندر بوده خب و سمای پروداکت بوده، هر 5 تا اینا آدمایین که هیچ اینا رو به عنوان آدمای کریتیو و پروداکتیو و مثلا پروداکت مثل استیو جابز نیستن، اینا استیو جابز نیستن، اینا ایلان ماسک نیستن، حالا زاکربرگ رو میشه گفت فاوندر فلان. خب و همیشه این کامنت روشون بوده که they don't have vision. حتی مثلا به خب سوندار خیلی خوب دلیور کرده، ساتیا خیلی خوب دلیور کرده، استاک داره میره بالا، تیم کوک شاید از همه بهتر دلیور کرده از نظر بیزنس، از نظر استاک، از نظر فایننس، از نظر همه چیز، ولی هیچ وقت اینا چیز نبودن. یعنی اپل 10 سال داره همینو میفروشه، سیگنیچر پروداکتشون ندارن. آره حتی تو اپل هم نیوتون همین بود دیگه. تو اپل هم مثلا میگفتن که اون سی او جان اسکالی وقتی اومد یه جورایی مثلا نیوتون میخواست سیگنیچر خودش باشه. آره این چی نه، هر سال این گوشه اینو خم میکنه، کامراشو 2 تا پیکسل میبره بالاتر فلان، بیان دوباره $1000 ما بدین. ببین استاک رو برده، اصلا این عدد عجیب غریبی ولی چیز نکرده و اینا خیلی تشنن که بگن من یه چیزی دلیور کردم به دنیا. یک اوکی من استاک رو بردم بالا ولی این کلاه this is me. خب و خیلی براشون چیزه همه که اینو دلیور کنن. they will love to هر کدوم از این آدما که این کلاه بیان سرشون بزنن و بگن this is the future، مثل اون فیلم استیو جابز که اومد اینو نشون داد و گفت فلان، و یعنی یه تشنگی اونطوری هم وجود داره. این یکی بعد یه استوری بعد تحویل وال استریت بدن، اگه نه این گروث وال استریت از اینا استوری میخواد برای که از 2 بیلیون و 3 از 2 تریلیون و 3 تریلیون برن به بعد. و یا آره من راجع پورتفولیو میگفتیم، ببین من
خیلی من آدم چیزیم دیجیتال و خیلی بیگ بلیور این همه چی تک. یعنی من پورتفولیومو نگاه کنی، من یه خونه دارم تو سان فرانسیسکو که اونم نمیدونم چرا خریدم، هستم دیجیتالیه نه خونه واقعیه ولی بهش دردی نمیخوره، حالا هیچ فرقی نمیکنه که دیجیتال بود چون الان تو یه سال و نیم خالیه. اون هیچی چیزی که توش بودم. بقیه چیزام الان فکر می‌کنم بالای 60 خورده درصد. حتی خب اینا هی میاد بالا پایین دیگه. خب مثلا از چه می‌دونم یه ماه پیش تا الان خیلی بعدم واقعا من این خیال من کلا میگم من سبکباران ساحل ها، یعنی فردا من همه پولامو ببازم فکر کنم ریلکس ترین آدمم، میرم کنار خیابون و خیلی آدم چیزی، یعنی مثلا من چون زیاد راجع به فایننس و پول صحبت می‌کنم بعد همه فکر می‌کنم مثلا چقدر این آدم که بیشتر آدمایی که تو فایننس هستن و واقعا موفقن که ترید کنن، آدمایی که واقعا پول براشون مهم نیست، به عنوان چیپ بازی به این نگاه میکنن. ولی خب مثلا الان چیزام خیلی کریپتو خیلی بالاست، اکسپوژر کریپتوم خیلی بالاست، بالای 50%. دلیلش هم اینه که خب مثلا من 2017 اینا وارد شدم، مثلا بیت کوین زیر $1000 خیلی خریدم، ایتریوم زیر $100 خریدم، واش زیاد شده. یعنی چون اول پول مثلا پول معمولی گذاشتم تو و الان زیاد شده. بعد خب استاکام، خب استاکای فیسبوکو که استاکایی بوده که بهم داده بودن و منم یه کمشو فروخته بودم، تو بیشترشو نگه داشته بودم. دیروز چی فکر کردم بفروشم، نفروخت. فکر کردم گفتم که دیگه 20% که پایین نمیاد، دیدم نه 25% هم پایین. ولی چیزی که الان خیلی خب یه سری استاکای دیفنس کالکت کردم مثلا ریتا و انرژی، نه ولی چیزی که از همه بیشتر الان بولیشمو دارم میرم تو استاکایی که خیلی ضربه خوردن توی این 2-3 ماه گذشته، گروس استاکا، اسمال کپ تک استاکا، مثل رابین هود، مثلا کورسرا، مثل 23andMe، مثل آرک جی که ژنتیک و مثلا لایف ساینس استاکاست، مثل اسکوئر، اسپاتیفای، تویلیو، همه تک کمپانیایی که نتورک بزرگ دارن، حتی نتورک بزرگ دارن، تکنولوژی نسبتا خوبی دارن، انجینیرینگ تیم خوبی دارن. تو فینتک ها زیاد رفتم و من دارم کالکت میکنم. حتی امروز هم الان قطع کنم من میرم یه سری دیگه از اینا میخوام، چون احساس میکنم که مارکت شدیداً داره مارکت چی میگفتن با یه قوره سردیش میشه، با یه چی میگه یه چیز هم چیزی بود اصطلاحش نمیدونم ولی ری دالیا هم میگه دیگه. ولی خب یه آرگومنت هم که هست اینه که خب خیلی مثلا توی پارسال تا از الان یا حداقل مثلا تو 6-7 ماه گذشته به شکل خیلی عجیب غریبی رفت بالا، الان یه حالت کورکشنه. یعنی مثلا ولی خب به نظر من هنوز آندر ولیوه. یعنی مثلا خب آره شما باید ولیو رو، من خیلی دیتیل نگاه من مثلا سعی می‌کنم خیلی گرانیولار ندار نگاه. ببین مثلا رابین هود رو مثلا من نگاه می‌کنم، رابین هود چند روز پیش اومده بود زیر 10 بیلیون، بعد اینا 3 خورده بیلیون کش داشتن، یعنی استاک کلا داره رو 6 خورده بیلیون ولیو میشه. خب یعنی ولیو کمپانی، بعد رابین هود 22 میلیون یوزر 22 میلیون کاستمر داره که اکانت دارن و پول دارن. خب it's a huge number. مثلا شواب که کمپانی عددش رو نگاه کنیم 200 something extra بیلیونه، مثلا 30 میلیون it's less than 2x of مثلا رابین هود. خب حالا اوریج اکانت های مثلا شواب رو نگاه می‌کردیم مثلا رو 250k بود، اوریج اکانت رابین هود رو 3500 بود. نکته اینه که I'm a believer که این کسی که 3500 تا داره یه بچه است، فردا جاب میگیره مثلا میشه اکانت 6000 تا، بعد میشه 10000 تا، بعد میشه 20. این استوری رو we have seen in tech over and over again and again. خب و وال استریت اینا رو نمیگیره. یعنی اون 6 بیلیون رو داره، اون 3500 رو ضرب میکنه در مثلا اون 22 میلیون. بعد الان هم چیز شده میگن it's a app و it's a gambling app. اینو راجع به فیسبوک هم میگفتن، راجع به گوگل هم میگفتن، یا مثلا آره همه اینا. من دارم ببینین آونگ دیگه، این آونگ قبل پندمیک که شروع شد افتاد رفت به سمت خراب، بعد یهو رفت به سمت خیلی بالا، بعد از اون بالا که داره میفته به جای که این وسط وایسته همیشه میره رد میکنه وسط رو، همیشه اوور کارکت میکنه و الان ما توی اوور کارکشن خیلی بدیم. و ولیوها رو میتونیم نگاه کنیم. یعنی متریکی که من نگاه میکنم عدد الانشون رو مقایسه میکنم با عدد قبل پندمیک، قبل که اصلا کرونا شروع شد، سعی میکنم اینفلیشن ادجاست کنم. این پولی که به اصطلاح به مارکت تزریق شد، خب اونو obviously باید دیسکانت کنی از رو ولیو الان، به اضافه که این گروثی که از خودشون نشون دادن، این کاستمری که توی این مدت گرفتن و پرفورم کرد، اینو چیز کنی و ببین عدد اصلا میک سنس نمیکنه.
آره این ببینم تو از چه بروکر استفاده میکنی الان که تورنتویی؟ آره اصلا بروکر امریکایی استفاده میکنی؟ من همه چیم آمریکا، من بیسیکلی هم چیز آمریکا. حالا باید برم اینو یکم ترتمیز کنم، ولی من رابین هودی سیتیزن آمریکا. ببین رابین هود راستش برای کار بچه بازی استفاده. رابین هود یکم چیزه به نظرم. اکچولی من از همین امریتریدی که من تازه فهمیدم کانادایی ان امریترید. رابین هود من مثلا همینجوری نشستم تو اتاق، مثلا دارم با یکی صحبت میکنم، مثلا رو موبایل 4 تا چیز میخوام بخرم، مشکل داره دیگه، یه سری مشکلات داره، یه سری تولزاشون آماده است، به اضافه اینکه خب شما هر چیزی که میخواین بخرین اطلاعاتتون اول پروپاگیت میشه به این بروکران، یه دیس ادوانتیجی دارین شما وقتی با رابین. ولی خب اوکیه، مثلا تو اعداد کوچیک تو آپشن اینا که میخرم مشکل داره، چون شما لیکویدیتی کمه، بعد یهو حالا این استاک تریدینگ هم من خیلی یه نظرات خیلی چیزی راجبش دارم. کلا خب میشیم راجعش یه سشن با هم صحبت میکنیم. حالا چون الان مثلا میدونم الانم طرف ایسترن تایم 12:30 احتمالاً تایمت اینه که الان میخوای بپری بری بخری، ولی بشینیم دقیقاً یه بار راجع به همین داستان استاکی صحبت بکنیم. تریدینگ یه چیزی همیشه میگم، حالا به خیلی‌ها برمیخوره، نمیدونم بگم یا نگم، خیلی شاید بگم 90% آدمایی که میگن تریدرن فقط کارشون پول باختنه، یعنی پول یکی دیگر رو دادن دست اینا و اینا دارن پول، و برای همین من هیچ وقت نه خودم رو تریدر نه خیلی کژوال آن د ساید مثلا سعی می‌کنم همیشه اینوستد باشم. نه اصلا اون که ادعای واهی هستن. ببین و واقعا این ساید اینفورمیشن ادعای واهی. ببین اصلا یه چیز سایکولوژی پشت قضیه هستش. حالا نمیدونم، میگم شاید بعضیا خیلی ناراحت بشن، یه سری آدم هستن خب که به یه شکل پول گنده‌ای دارن، خب حالا تو فارسی میگفتن بچه پول دارن، مثلا فلان باباشون پول داشته، به اینا پولی میدن دنبال که بچه سرگرم بشه، بره مثلا یه جا مشغول بشه، صداش در نیاد و بگه داره کار میکنه. خب این راحت ترین کار اینه که یه اپر که دسته اینو بخری اینو بخری، بعد خب یه مدتی هم اینا میره بالا، چون هر چی بخری یه چیز یه مدتی میره بالا، آخرش مثلا اگه اشتباه بخری آخرش میاد پایین. این استوری خیلی ترتمیزه برای این جماعتی که مثلا میخوان بگن ما مشغولیم و مثلا داریم یه کار، مثلا خیلی هم فکر می‌کنم خیلی باحالن، مثلا ما داریم استاک مثلا داریم دنیا رو بالا پایین میکنن، ولی داخلش بریم یه کار سختیه. یعنی اگه شما میخواین واقعا مثلا چیز بشین، یه ترکیبی مثلا از ریاضی باید بریم مثلا بالانس شیت کمپانی رو بخونید، چه میدونم. آره ببین من تریدینگ رو به عنوان گیم دوستش دارم، انگار یه اپ تو بازیه. و حالا با پول واقعی ولی داری بازی میکنی، خب خیلی باحال‌تر و حال میده و مشی‌تره. ولی جدا از این خیلی کار عبثیه از دید مثلا حالا در حال حاضر نظرم اینطوریه ها. یعنی اگه از گیم نباشه دنبال مثلا پول در آوردن به معنای اون باشه، یعنی خیلی ولیو کریشن توش نداره. یه زمانی هست ساپورت یه کمپانی رو می‌کنی، دوست داری پارتی ازش باشی، دوست داری نیوزش رو فالو بکنی، that's my token of appreciation، این پولامو دادم به تو. ولی صرف ترید کردم فقط برای پول. حالا من راجع به این صحبت می‌کنم، ببین کسایی که واقعا ببین دو تا بحثه، یکی این که اصلا کیا دارن وسط پول در میارن. به نظر من اون آدمایی که میگن تریدرن 1%شون دارن پول در میارن، خب 99%شون فقط یه مثلا فرانتیه وای که یارو بگه من کار نمیکنم. اگه پول داشت در میورد که اصلا نمیاد بگه من تریدرم دارم پول در میارم، داشتی الان عشق می‌کردی. آره حالا بعضیا مثلا دارن مثلا خوششون میاد صحبت کنن، ولی حالا راجع به اون بحث دوم حالا میتونیم راجع به اون صحبت کنیم. به نظر من تریدرها یه ولیوای دارن، تریدرها یه جوری تو این استک لیکویدیتی برای مارکت، برای استارتاپ ها فلان یه جایی این استکن. خب مثلا ببین شما وقتی عنوان استارتاپ میخواین چیز کنین، یه انجل اینوستور میخواین پول بگیرین، یه وی سی. انجل اینوستور وقتی به شما پول میده که بدون یه وی سی هستش که بیاد بعد ایتون رو بذاره، و اون وقتی میذاره که یه بی در کاش، یه سی یه دی، اون دیه وقتی پول رو میذاره که بدون یه پابلیک مارکتی هست، یکی مثل من میره اونجا مثلا میخره. خب من وقتی میخرم که بدونم اگه فردا میخوام اینو بفروشم، یکی هست که بیاد از من بخره، یه مارکت میکری وجود داره که بیاد، یه مارکت میکر و یه مارکت تیکری وجود داره. من میخوام که فردا میخوام بفروشم، مثلا اینجوری نباشه که استاک گوگل مثلا چه میدونم استاک کمپانی x هزار دلاره، مثلا من اگه فردا بخوام پولمو لیکویدیت کنم باید $800 بدم، 20% پایین. یکی میخوام که 999 مثلا 90 سنت از من بخره. خب میخوام که مارکت لیکوید باشه. این
تریدرها و اون های فرکانسی تریدرها یک جوری اون قسمت استک رو میان پروواید میکنن، اون تهش رو اونه که میگه 10 سنت بیا بده به من برات لیکویدت میکنم. خب یعنی یه ولیو وجود داره، ولی حالا اینکه چقدر این دیگه اوور راجع به این آره بعداً میشه من راجع به مارکت آره خب بشین کامل راجعش. آره زیاد. تو الان وضعیت تو تورنتو چطوریه؟ تو ورک فرام هومی یا چی؟ من که همیشه ورک فرام هوم بودم تقریبا تو تمام زندگی. من خیلی شاید 1 سال و خورده فیسبوک بودم، اونم نصف و نیمه میرفتم سر کار، همیشه از خونه کار میکردم و من خیلی چیزه. بعد اتفاقا الان من همیشه مثلا خونم یه خوابه بود، خب بعد الان مثلا من تورنتو گفتم آجا من دیگه خونه 2 خواب، یه آفیس، من همیشه تو لیوینگ روم کار میکردم، گفتم بیا اینو عوضش کنم. بعد الان خیلی هپی شدم. آره خیلی مثلا خیلی ستاپمو بهتر کردم از همیشه. مثلا یه قسمت اینترتینمنت برای اینترتینمنت که میام مثلا تی وی و یه کاچ، این طرف مثلا یه اتاق مثلا و همه اتاق هم چیزه از این چسباست که روش میتونم بنویسم. یعنی مثلا من دارم تو اتاق نشستم همینجوری مثلا آدم‌ها هستن 100 تا مانیتور دارم، من 100 تا تخت سفید مثلا به همه دیوارا، مثلا برنامه روزم اینجاست، نمیدونم ژنتیک مثلا چیزای اطلاعات ژنتیک اینجاست، اطلاعات مثلا سافرامون اینجاست، اطلاعات مثلا ماشین لرنینگ. من حالا یه کاری که شروع کردم و خیلی هم فکر می‌کردم کار عوضی، یعنی قدیم که نگاه می‌کردم فکر می‌کردم چه تکنولوژی لویه، چون قبلا دیدم با واکمن و اینا می‌کردم، ولی مثلا تو سوتس که می‌کرد مثلا هر موقع یه فکری داشت لوئیس تو مثلا سریال سوتس اینجوری که سریع با وایس ریکوردر ضبط می‌کرد، می‌دونی، یعنی یه فکری داشت و یه چیزی به ذهنش می‌رسید و اینا. من مثلا شروع کردم مثلا تا یه چیزی به ذهنم میرسه مثلا یه در یه جمله 10 دقیقه 20 ثانیه‌ای مثلا ضبطش می‌کنم صدامو، که مثلا بگم این ایده رو داشتم، این اگه این کارو بکنید چیزن صدایین. من خیلی تصویری ام. نه من خیلی ویژوال و تصویری ام، ولی معمولا دارید راه میرید خیابونی بیرونی دیگه دفترچه یادداشت نداری، میدونی، بعدا باید تبدیلش کنی. جدا از اینکه تو اگه هم ضبط بکنی میتونه چیز بشه، یعنی ترانسکرایب بشه، تکست بشه، بره تو نوتت. آره حالا من تورنتو رو ببینین، ما اصلا این داستانایی که حالا شما مثلا میرین این ور اون وقت خونه میگیرید، من خیلی از این من کلا خیلی آدم تو این خطا بودم. حالا الان کمتر شدم که کامیونیتی را بندازم و مثلا نتورک را بندازم. حالا تورنتو هم اومدین به کی میان شما؟ و ببین حالا میگم دیگه الان ما باید واقعا بشینیم با هم یه فوکس یه بار بحث بلاک چین رو انجام بدیم، بحث متاورس رو انجام بدیم و بحث استاکر رو باید انجام بدیم و بعد کلی بحث دیگه خیلی جذاب‌تر هم من دارم که میخوام اصلا برم تو فاز مخالفت باهات، نه که مخالفت، یعنی فاز دیویز ادوکیت تور. آره ما بحثای من تا هم پادکستاشون یه چند تا تاپیک که جای مخالفت زیاد داریم. یکی این که من تو پادکست‌ها دیدم که چند نفر هم خودتون هم چند نفر میگن که تک میره عقب، استارتاپ‌های آینده چیز میشن. این بحث نوکود و نمیدونم لو تک و اینا، من با اون 100% مخالفم. یعنی نه فکر کنم ببین اولا فکر کنم نسبت دیساگریمنت شاید دوزان نداشته باشیم، شاید فقط یه مقداری بیشتر باید صحبت کنیم تا منظور همدیگه رو، چون من میساندرستود زیاد میشم و مسلما شاید اون حرفه الان خیلی حرفه همون حرفه نباشه، ولی آره چرا که نه، بحث جالبیه کلا. آره چرا که نه. یه چیزی فقط فکر کنم آدینس شما زیاد احتمالاً با تورنتو باشن، کسایی که هستن، من هستم دیگه اینجا، یه مثلا ات لیست 6 ماه من اینجا، شاید 1 سال باشم. اگه دوست داشتین به من مسیج بدین، من دوست دارم اینجا کامیونیتی بسازم. حالا خودتون اومدین که حتما آره من یه ماه دیگه میام تورنتو فیزیکی. آره حتما من خوشحال میشم. حالا به سطح مثلا یه حالت مثلا مهمونی، سوشالایزینگ، نتورکینگ، یه آدم بیا صحبت کنم، اون من خیلی علاقه دارم. بعضی وقتا مثلا دیجای خارج شهر، بعضی وقتا مثلا شکل شامی نهاری. یکی این، یکم که من توی اینستاگرامم دیگه با همین اسم خودم کوشیار KOOSHIAR، هم تو اینستاگرام من یه شنبه لایو میذارم راجع بهش صحبت میکنم و توی کلاب هاوس هم اکتیو بودم، بعد 1 سال نبودم، بعد الان دوباره برگشتم. من هیچ وقت فاز کلاب هاوس رو نگرفتم. فازشو بگین خیلی چیز جالبیه، باید خوب ببین رومای لوکالتیش خیلی بده واقعا. اصلا نه من اصلا فازشو نگرفتم، حالا نه نسبت به اپ نه نسبت به میدیم. من تا حالا وقت اونجوری نداشتم که خیلی پرواکتیو یهودی تایمی. من تلویزیونم نگاه نمی‌کنم به خاطر این تایمش دست من نیست، یعنی تی وی به معنای مثلا اونجوری. یعنی من چیزی که تایمش دست که خیلی من همش بیزیم تا ساعت دیگه بخوام برم بخوابم که بعد بتونم یه چیزی رو با انتخاب خودم نگاه کنم.
ببین کمک میکنین. من به نچستم که این تایم، خب مثلا این هفته یه باره، یعنی یا هفته یه بار برای خودم برنامه میکنم که یا لایو اینستا برم یا کلاب هاوس برم. بعد مثلا یه وقتی هم هست که خب خسته اصلا دیگه انرژی کارو هیچی نداری، نشستی رو کارش، اون وقت کلاب هاوس خیلی جواب میده. یعنی حتی تو همونی که گفتم باید یه تیشرت تو بپوشی بیاد، دیگه همون تیشرت هم نمیخواد بپوشی، همونجا با لباس چیز نشستی تو تخت تو برای خودت مثلا این روشن میکنی، بقیه هم 5 نفر میشین صحبت کردن. آره یه فاز یکم چیزتر داره، یکم کژوال تر از میدیوم های دیگه. عالی. حالا یه بار شاید من بیام لایوت بشینیم اونجا با هم صحبت بکنیم. آره حتما. دمت هم گرم. اینجا کنین از این هوای خوبتون و منم سعی میکنم مثبت باشم راجع به این هوای اینجا هر چی که هست. ما از این هستایی هستیم که خودمون گذاشتیم رفتیم یه جای دیگه، مهمونمون اومده رفته تو هوای سرد. من فعلا راضیم، فعلا من دارم اینجا چیز میکنم، سعی میکنم خیلی مثبتم. باید سعیم بکنیم مثبت باشی، چاره دیگه ای نداری. آره نه اوکی هم الان شاید الان به خاطر که اولش، حالا این لاکداون هم تمام بشه، این لاکداون هم چی میگن یکم تو مخه. آره میفهم. کوشر دمت خیلی گرم، خیلی حال کردم باهات صحبت کردم. آره مرسی خیلی یاد گرفتیم ازت و این از این لطف دارین. خیلی کارتون جالبه، پادکستاتون خیلی جالبه. دم خودت گرم. و این که میگم دیگه دنبال این هستیم که به قول خودت هم حرفی که زدی لایک مایندد آدما هم دیگه رو پیدا کنن، همونطوری که من و تو هم شدیم دیگه رو مثلا پیدا کردیم. و یکی از اهداف باحالش هم مثلا همینه و حالا ان شاءالله که به جای بهتر هم کشیده بشه، به قول تو حالا نتورک بکنیم، آدمای دیگه رو ببینیم و همینجوری یواش یواش اکسپندش بکنیم. آره میتونیم بعد که حالا تمام شد یه کوچیک هم صحبت کنیم خودمون، نقطهش کنیم. حتما. دمت هم گرم. پس فعلا شب بخیر، خداحافظ همه.